زکیه دیم لایک سلام آپا جان سوزین خوبه با علیکم السلام الحمدلله سوز خدا بشکر خدا که سوزی زکیه جان سلامتیت خوبه کارکات سوزن مانده های کار چی کارا سوزن و خیز زکیه جان یپا رحمت سوز آپا جان شما چخیر خواهر جان من چخیر الحمدلله سوز مرام زکیه جان خدا بشکر تو این دم و ساعت خدا بشکر سوز نقص بردم و قوت گشتی او کارا سوز آپا جان امروز آدیخ بودم ای ماشالله بهترین ته نیستی ته اول افیروم ده یکم تو میدر اومده هازی نیستی افیروم ده یکم کدروی دینا جان ای دینا زن چی زیرانی که چی خطای بای بکنم زینی تا چند تگاه مو بچی Я таю телевизора и меня только ادیبه ادیبه سلام علیکم و علیکم السلام خواهر جان قندم شکلات مرملات سنیکرز باوتی سوز نخ سلامتیکات خوبن کارکات سوزن خوش آمدین عزیزان دلم اپا جان عزیزم مهربانم شیرین سخنم خندم السلام شکرم فرزندو نقص هستن انشالله اپا جان گلم خدا بشکر مهر مادر خدا بشکر سوز نقص الحمدلله ای ماشاءالله چیزا بگیر телевизор назадагия. یا تا خولی هسته یا؟ یا نه بیار زرنی و بیار دارم جا چورک ما زکیه جان سوز خوبین انشالله مهر مادر میگم فهمیدم. حافظم دینا شب زریت شمرد افیر ما وقت شمرد خوش باشد اپا جان خداوند دایما سوز باشین اپا جان شکرانه الله سوز من خداوند همه وقت سوز بردم باشه خواهرک خندم اپا جان که نه پاکو پاتلو جال میکنم در اومدن نتونستم هیچ گم نه که پروسته گفتم که افیرم در اول میدر اومدی برای همون میگم که حضور نیستی در افیرم خوش باشه اپا جان خداوند دایما سوز باشین اپا جان شکرانه الله سوز من اپا جان عزیزم شما چند ساله هستین مرا میگوی ای من نمیگم در این افیر هیچ چی دیگه نمیگم خواهر جان که مخفی به عمر من ارچه یوکه پولکه مولکه موندگی نیست جاروب ماروب اپا جان نویسید باز تیز و دلیت کنید
قندکو رسیم خواهر جان سوز نه سلامتی و سوزم خوش اومدی خواهر جان. قند شکلات مرملاد چوپا چوپس پخته قند نبات عسل با چیمون شیرینی جیوچکا اپا جانی رقم شنیدن اکه بیا ولی با زنگت میزنم میگم اوکی. تا چشم باشه 86 96 2006 صد اینم خیلی صبح کو ای صد پویو در چی زنگ میزنید؟ در رقمات آوازم چند ساله در ماننده که بار بگو با من میگم ای بهروز ندم سلام و علیکم السلام بهروز جان سوز نه سلامتی خوبه کاراکات سوزن خوش اومدی نفهم چی حال داره دیگه رسو میگه الحمدلله سوزم خدا بشکر ای سلام علیک نمیگیره کو سوز رحمت شما سوزن خدا بشکر الحمدلله خدا بشکر خوش آمدین همه کسا اپا جون اپا جان اینستاگرام دارین شما؟ بله خواهر جان ما زمانوی و علیکم سلام رسیم کرس میگه 4 لایک زنده باشید دادر جان بهروز رحمت برای لایک ما رو هم سوزیم بهروز جان خدا بدار چی گپ خبرای نو امروز و قدر افیرو نبودم کی افیر دوره و در جا انو خلق هیچ کی نیست امروز هیچ که نیست که ها ما همون را میگم که ما در در اومدم گفتم یا افیر کنم کنی یا ساعته افیر یا ساعته افیر کنم چی گپ میشه هیچ که نیست مردم همه کار دارن کار بیان بعد میتونن چی نامه اینستاگرام تون اینستاگرامم با خدا نمیدونم چی نامه چند سال شد گوش کردگیم نامشم نمیدونم اپای بکلاشکا فروش اپای بکلاشکا فروش بکلاشکا تغم نباشه بگو شما بکلاشکا را پرتوین این سرویک نیست اینستاگرام ما دا نمیدروین اینستاگرام شما دا نمیدروین نمیدونم مخ اینستاگرام تا دادر جون با خدای نمی آدمایی که همش دامی وای یوتیوب پادپیس چیکارن که همه همی در اینستاگرام بدروی پادپیسات سکنه اهی گل برای شکفون دشم که یک تلفون تون نگاه کنه دا پاجون ای زولی زنگم نزن که مهری مادر در صدقه با خدا در افیرم
сообщение айтами. масша бги дега. Адиба айма меша, адиба айма меша мега. چی نوشتی مهری مادر؟ من نفهمیدم در این تلفن سابشین در چی مادر چی نوشته ای؟ فلان بهروز نولده. بشخه همی همه تونم هزار و چند آدم بدروین در اینستاگرام یک اپیسه زکنیم زور میشود. نه بهروز خودت حرمت کنه، نه بهروز خودت حرمت کنه. همه ادیبه مهری مادره. شما مهری مادره، من مهری مادرش بتیستم. شما من 1050 پس چی دارم. رنگی ما مرا خیلی بسمندی من کجا اومده بای تلی تلا 3 روز شید کفته استماش. ای گوسفندی من ای کجا اومده بای تلی تلا من 3 روز شید کفته استماش. کودک جای گوسفند؟ من ندیدم بهش کودک جای گوسفنده. ها گوسفند گوسفند تلویزیون رو با میگم کیرا پوتیسته. سوزی بوریا جان نه سلامتی خوبه دو درکه پس. بیروز دادر جان چی ساعتت بود شید یا نه؟ هم مردم وابشه عجیبم بختو یک نمود گرد میزنن سر و دوایرون میشوه. نو مشکویت من подписчики کنم اپا جان. در پایان کامنتار ویدیو ای نیما افیر نکدیستم کو احمد ناز همه کسان ای یوتیوب هم نمیفوره دیگه استا رفته ایستم راست به خدا زیبا پروگرامو را بگو پروگرامو را هم کار نکرده از پروگرامو که خیلی شروع کار نمیکنه استا همش دیونش دیم توجیک دیگه در گرمانیا یوتیوب در بلوگره میشناسیش کیه بوریا کوکو ای گرما در امرای ما بلوگر لاو زده که یوتیوب بس میکنه کیرا میگوی بوریا کو بگوی جا بسیارن بلوگرو ما اکه ما خودمون بلوگر نمیگیریم ما بلوگری چی مولی ما بلوگر چه ما بلوگر نیستیم ما بلوگری بلوگر آدمی رو میگه که کیم چند هزارو подписчик دارن یوتیوب کار میکنه ما بلوگر نیستیم ما لینا و سر کردیم جیانوی بلوگروی Что-то
بهادر بیدرک بهادر نمیدونم به خدومم نبودم آمد در در اومدم لباسا رو بدر کردم و افیر سر دادم. بهادر بیدرکش توته ها بختو بیدرکه وای خواه هولی مهری مادر تا جان خوش اومدی مهری مادر خواهر جان. مردم گجوده باشه یکون که داره چی مهری مادری چی درد نداری ما افیر ما سر دادم یکون دوستو افیر نداشته باشه که ما افیر سر دادم نگاه نکردم بهادرم افیر کرده کو نبود بدرم خیلی لایک شه بمونه. من نیفتم چرا؟ در خوش باشه نپجن در کجا هست من نپجن چرا که مهری مادر نفهمیدم ششم لایک السلام علیکم سوزن خوبه همه کسات چی حال داره و علیکم سلام الحمدلله سوزم خدا باشه در خودت سوز سلامتیت خوبه کاراکات سوزن دادر جان خوش آمدی. من ادیبه و خیها فهمیدم چرا گفتی سیخ من نفهمیدم مهری مادر سوزن مفید میگه ادیبه جان من راست دیگه من نفهمیدم چرا پرسیدی ما اونجا فهمیدم تا که کی گفتم بگو مهری مادر گفته چیت کردم ادیبه من میدونم که مهری مادری شکرانه الله سوز من اکای مفید مهری مادر میگم شعری نرم گپ دارین هفتم دیگه یا نمو میمونه سبحان الله زنده باشید دودر جان و علیکم السلام برای لایکت رحمت الله خوش اومدی شعری نر همه کسی خوش اومدین عزیزان دید الحمدلله سوز خوب رحمت شما هم سوزن خوبین کم نمای نپیامنی با خدا کم نمای ما نه افیر بهادر سر در اومدم لایک ماندم سلام علیک کردم اکنه یک گپ خشرون
انشالله که الحمدلله سوز مدادر جان شیرینر خودت سوز نق سلامتی خوبن تاجیکستان بچه احوال است گر شوخی مخی مهری مادر شوخی کردن خدا همیشه سوز باشید مهری مادر مفید میگه رحمت اکای مفید شما خوب هستین مهری مادر میگه اپای بستاک سوزین خوبین انشالله مهری مادر میگه اپای بستاک و علیکم سلام و رحمت الله و برکاتو خوش اومدین مفید میگه میشه الحمدلله سوز خوب رحمت گشتیم با دعای مبارک شما مهری مادر میگه شکر سوز ادیب چیک بستاک میگه خوش اومدین عزیزانی دید کدوم اگر کلید در کار باشه های بگیم برای که از یگون نویچو کم نیست خیلی خداوند دائما سوز باشه نکای مفید مهری مادر میگه کیه همینجا کیه وقت دوره پریاмо یوتیوب قطعی چی میکنه چی به ساعت کمی تا پریاмо یوتیوب خود زده کی میدونه خداوند دائما سوز باشه نپای وستاق مهری مادر میگه مهری مادر سی خلیگم بهروز خوش اومدی خلیگم بهروز پریاмо یوتیوب میکنی تو افیر پریاмо یوتیوب یا که پروگرام های چی به کم میتا سوز میتا کو با خودم رو فقط 13 14 یک بار همون یکم بار کردیم 35 ساعتم دادگی تمام دیگه 13 یا برگه 21 ساعتم داده 13 میتا 14 میتا 17 میتا نمی ای 20 کروچ پایان میتا چی به خیر من نمیدونم به کلیت هم کدم نینا دینا 13 14 ساعتم داده 13 ساعت میده سوز میتا کو خواب میتا روش سیاه اپاجان با من باور با من بله پریاмо بچه با ماره کمی تگنی غیرو چی باشه خی ساعت کمی داده باشه شکرانه الله امروز با باور نکنید در جان چی نمونده بودم فقط کیرا مونده بودم یک نیم وای افیر دیگهش مونده بود پلیلیستش ای بهادور مونده بودم پلیلیستو خود یگون ترانه موندم فقط گفتم که بر بسنجم چند میکنه در بالای اول چی نشون میده که وقتی میکشیش پریاмо یوتیوب ما نوشگی زهره تلفن مرد هم خیلی نشون داده تلفن مرد دیگه نشون نداد چی سری نگاه میکنم پلیلیست موندگی نبودم 14 ساعتم داده الله شکرانه الله تاجیکستان باد و هواش زور مردم یک قسمش پخته چیندیزن یک خیلی دیگهش پیچکه چسباندیزن بو این پخته چینی هسته تو در جان شیرینه بویم سی اکای مفید مهری مادر میگه با خطایش گرفت اخیر همه شینن بعد چی بتن تو آخر همه بعد چی بتن تو همه روز یک چی در فیرو گشتم مونده شدم که امروز من روز دیگه کمی فیرو پیشترکون نویدر در اومدم اگه تو سربلند باشید مهری مادر مفید میگن همه ویدیوی مرا سابشست و مونه کرا میگه بهروز بهروز دادر باور که دیگه نه سابشست با کار میرم نه دیگه پروگرامو چی بالا زده در جام پروگرامایی که монтаж میکنی همینا رو هم شروع کار نکردیسن شما را گپ نیست بعد افیر کدمی ویدیو تا مایلی خیر پجان با شما صحبتی خوش خوانم مایلی مهری مادر جان میروی مایلی شما دم این چنین روزی خوشه شب خوشه در جاتون شبای روزه خوش آمدی خواهر جان عزیزان دل همه کس خوش آمدی اپای المانی با فکرم بلوگیروی ای هولی بستکو
اپلوانی با فکرم بلاگروی نو که خود مونیم یک پدپیچ بولو نمیره و پدپیچگوی مرا میگوی سوارکه کرده باشن نمیجومه. خب با مرا چی دو در جون؟ ما ایمو 1004 5 میشم 4 میشم 5 میشم 4 میشم مرا دمو 5 4 سوارکه کردگن نه بالو میرم نه پایون چی با نمیدونم. ایروی توجیکو یوتیوب محکم میکنن که توجیکو بوی نشم. واستوک میگه خیلی مهری مادر با بیا. بله مهری مادر خواهر جان اگر بیکار شدی با بیا. شب اپا جان شما شب خیلی شبتون بخیر شادی باشه. اپای واستوک یک سب شست نموندیم به روز میگه سب شست و نموندیم. خیلی پای واستوک جان مهری مادر میگه. افیر کردسته نشیدسته با خدا با ما یکم گفتم و اکنه گفتنی بودیم که خونوار رئیس بکنی که آدم ها افیر داره نداره ته افیر سر بودی هرچی مرد استغفرالله هرچی مرد میگم مرد افیر دیگه گپم نگفتم موندو. بهروز همه آدم های ما در میدونن واستوب میگه ها با خدا راست میگه برام گفتم که دیگه نه سبشست فایده من میکنه نه دیگه. خوب مهر مادر در امان الله باشه. مفید میگه یک 5000 آدم داشته باشم که مونم. آه 5000 نگو خواهر جانه هاز دیگه نه چی را پدپیچ که اصانای قپیدنشون نه ساعت ها نه دیگه و دیگه شبای پروگرام های خونوار بگو. مرد که افیرش اکای بهودر ها مرم در اومدم سلام دادم که افیرش مرد 8 لایک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رحمت الله و برکاته. خوش آمدید دادر جان. ساز نه سلامتی خوبم کارکات سازن دوشنبه چی گپ چی کار بود هواش چخله با پرسم اپا المانی ای روز او روز چخلی مطل گفته بوده نه دیادم نیست که همون سر حفشه بگو. علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. واستاد میگه بگو یادم برو مده اما امروز کار کردگیم در یادم نمیمونه دینگینه اگه جواب با او روزه بده دینگینه را می همون شپوش سلام به همه و علیکم و سلام به حاضر ساز نخ سلامتیت خوبه کارکات سوزن بچه افیر در اومدم سلام علیکم که افیرت مرد هوا محتوشه میشه ما دل شدیم شب محتوشه میشه راست خی شب ما دل شدیم شب محتوشه میشه. رمضان تجکه فرخور سلام نهم لایک زنده باشی رمضان دادر جان خوش اومدی ساز نه سلامتی کد خوبه دادرک اپش و علیکم سلام و رحمت الله خوش اومدین اکای بهادر. مفید میگه علیکم سلام واستوب میگه چی با کم کم چسبیده است باشه آخه شب دل شدیم شب محتوشه میشه گفتستم که داده خوش باشید بهادر میگه همین مطل ما به همین چیزا تعلق داره یعنی که با ساعتی چی افیر با اینمی چسبیدنی افیر برای چی پروگرام های افیر این همه تعلق داره گپای من اپای دوره وطن کجا باشه نمیدونم به خدا کجا باشه کار دوای ولی کار برمدگی نیست ساعت 5:39 مودوای کار دوای برای که دینا من دیر کردم که نوای کار اومدم راسته مطالتون اپای المانی راسته اخی بکش افیرتا چسبیده است ابره خب کد به خدا به اقلان ساعت شما مایلم چسبیده است بیشخی چسبیده است دروغم نکه به خدا بهادر که افیرت میرم بعد
زاکرов سلام. محسن زاکرov و علیکم السلام. خوش آمدین محسن زاکرov. دعا میدادک روز ما میافتم کی دعات میدادک دودر جون. اکای بهادور نه شوخی کردم بشخوز میکشتم افیرا وقتا دبوله تلفنم برومد که بهادور افیر داره گپ خشم میگفتم نه که افیرت مرد میگفتم نه بچه دنیا رو نگاه نمیکنی آدم ها افیر داره افیر سر داده شوخی میکنم استغفرالله با قرنکم بلو رو نخوندین چی نیسته دادر جایی نمیخونم اپا دیگه ادرسی او چه برمشه براوس قطعیم کلوش پلوش ده برد گفتم که باید کلوش نمیپوشه پاش خند میزنه از تیرماش ده باید پلتفرم میپوشه دادر جون آی نمیفهمید تو چی کری دادری ما او کلوشی رزین را میبریش یکمش شترف نکنه نوچه ما بانی سری پیریوش وزی کلوش ایرینکای ما ده برو ما ده شترف میکنه میپوشی ما گیریان اپا موندم تیلگر نیست وستاب جون خواهری اپاش زنده باشیم ماشاءالله می ندارم اپا مانی با 3 روز افیر نمیکنین چو اکه با خیلی گپا نگین زیخ نکنین بشخی من اومدم زکیه جون خوش اومدی خواهر جانی قندم سو سلامتکات خوبم من افیر کردم شما نکرده بده کو اپا با خدا من ندیدم من همی ایدر دور من نبودم اخی ایدر دور اومدم لباسا رو بدر کردم نگاه کردم که ساعت 5 نمیدونم چنده رسک افیر گیریون کردم گپ رفته سبت که خطی کی گپ زدی سبت مهری مادر که نگاه کردم دباله افیرم بهادور بروما استریم یا استریم بروما گفتم این بهادور چی کرده به خدا برومدم رفتم سلام دادم لایک موندم که افیرت مرد اه گفتم بهادورم شب دست شده شب مختا شب شده چی زکی خوش اومدی مفید نگه خوش باشین اکای مفید زکی میگه اخی چشمای اکای بهادور اوه در چشماش علاوه که ای هم چشمی میکنه که اپا کی جاده باشه خدا نگاهش بداره به همو چی شد مردمی همین یوتیوب مردمی همین افیر همین دادرم زنش گم کدگی ما بوده یگون کس اگر دیده باشش دیگون ترقی دیوله دیگون کنجی دیوله دیگون چقری و پستی همین دادرم خبر بتین سلام سازین تینجین همه کسا دوبری دین میگه و علیکم السلام الحمدلله سوزین خدا باشه گر دوبری دین خواهر جون خدا که سوز نه سلامت یکوت خوبم فرزندکوت سوزن خواهر جون نمیتوی دیگه در چی افیرو یوتیوب میگم سوزی اخی سلامتیت خوبه چی با آدم کم اپا جون در افیر ای خواهر جون کم بتا غم منی خواهر جون اولی میو انزیق نشه همه کردن ای گفتی خوب شید مرد نه استغفرالله برنامه الله اگه ما را میدونی که ما شوخی میکنم به خدا نخود که خیلی بگم به خدا اگر میدیدم برنامه الله افیر میدیدم سر نمیدادم ما میگم که ما ایدر در اومدم افیر سر دادم گفتم با براختی کنم نصیب باشه چی گپای تو ساعت 1 13 دلش کردم زویاد مماری 13 چی لایک باشه که добро пожаловать дедушка на море اپای علمانی چیزای مفید خندیده و علیکم سلام شما در پیدا امیدوارم که همتون سوز باشین رسول لطیف و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته الحمدلله سوزین خدا با شکر دادره که عزیز مهربان رسول لطیف خوش اومدین همه پشتی من رفت چی اپا جون همه خیل شده اپاس پوریتی افیر دارین تنجیه پس پوری دادر جون پوری دارین که کدیم خوب شید مرده گفتی خیلی کاروچی گپو رفته شکر خدا سازم شما سازین کارون بسیار نو گیری ششتون با افیر در اومدم زنده باشی خواهر رکی اصلا خدا باشه گر همه کسا مو سازیم و بردن با قوتین ماشاءالله بهترین اپل اونو شیخهای شما کم جدیم هستن یکی نه خب کرد سیره بای نتی دادر جون السلام علیکم خورمن دوستم و علیکم السلام اوتا جون خوش که لبسز یخشی مسنز ها مفید
کدوم لایک نچخده نکی لایک بچخه دوستانlar کدوم لایک نچخده و علیکم سلام و رحمت الله. خوش آمدین اکای رسول. سوزین خوبین انشالله مفید میگم. خوش باشه اپای اسلامی. رسول لطیف میگه اکای بهادر خندیده مفید. اپای خوش آمدید بهادر گفته. اپای علمانی کی جون گفتم با چی میدونم میدم اوتاجون نیست. اوتاجون چی میدونم اوتاجونه اوچا باز скоро با بابی جان میدره بابی کلون جان میدره. بهادر رحمت добрый день میگم. حاضی میام با خانوار گجا میره با میره استریم سر دادنی. حاضی میام میگه ایچ تشتنه ایششتنم باور که تیز همی ساعتون بود شوه که بس کنم چی کنیره افیر کنیره. بهادر شما اکاین و فکرم چی به اپا میگین. دوباره میگه چی به اپا میگین و فکرم اکاین زنگ زده سه اوه حالا بردار در جو اخدای تو بشکر الله شکر. خدا بشکر یا الله. رمضان کریم. سلام علیکم و علیکم السلام. رمضان کریم. خوش آمدید در جان. اکای بهادر بوده بین اگه کی دیر شی مفید میگه بوده که ای ترزا میپره چیزای مفید برادر سازی خودی رسول لطیف میگه. خوش آمدین عزیزان دل دادرکان خواهرکای عزیز گرامی قدردانم. بهادر بردار که قورت کندگی نبرداری داویده میگه. میشه الحمدلله سوز خوب رحمت شما هم سوزین خوبین تنجین اکای رسول مفید میگه. سوزین خوبین اپا جون الحمدلله سوزین خدا باشه به رمضان دادرین خودتون سوز سلامتیتون خوبه. خوش آمدی باری دیگه نباشه اکت میگم دوبری براتم بهادر میگه مفید دینا باور که همی که ایره میزنم بهادر یک دین نگاه کردم ما پیش ایت در درون افیر عربو رفتم در اومدم که نگاه کردم تو همی خندیدم دوتم یا اسمایلی که خنده روی کنم با ایمو افیر ما پرتو ینم عربو اکای بهادر چی نویگری ها مفید میگن. بهادر دوباره گفته خندیده محمد الحمدلله سوزم انشالله با دعای شما رسول لطیف میگه. یا الله مهربان همه کسی عزیزان دل خوش آمده. شکر یا الله. آخه شما کلون نپا نگین خود ما پیر فکر میکنم. دوباره میگه 15 لایک اپا در که جاین شما رحمت الله دادر جان برای لایکت با جان دل قبول شد رمضان دادر جان. ما در آلمان در گرمانیا دادرک اپاش ما ای بخت اومد نکدم دوشنبه تاجیکستان میگه ای برادرها
همی دودر ما یک کمک کنین مفید دودر جان بهادر دودر جان همی دودر ما یک کمک کنین ثواب ای شما ای افیر اومد نکدین ما ای بخت دیگر نیفتم همو عروس ما دوشنبه تاجیکستان میگه راست گفتی دودر جان ما همی افیری چی بخت نکردم ده باور که ساعت خشرم نداد روسیای رولخچه بین عربا و افریکانسو توقع چو میکرد چو جمع کردن گیرین بین عرب و افریکانسو توقع جمع کردن گیرین وستاب میگه پاید میگه از شما پرسیم رحمت الله دادره که اپش خدا بشکر ما ساز نغزیم خدا بشکر خدا که سازی رسول لطیف دادر جان کورکوت سازن زندگی و همه طرفه خوب هستین شما دیا بود اپا با اجازت شما ما برم گب نیست دادر جان رحمت الله برای دستگیر در جان ما دعا میکنیم که همون زن طبیعی دادر جان اپش اکر رسول دیگر افیر نکرده مفید میگه سلام علیکم مادر جان من سازین خوبین و علیکم السلام الحمدلله سازیم خدا بشکر خدا که ساز نخ سلامتیت خوبه مسلم نکن نشناختم تون خوش آمدین خواهرکا خوبم الحمدلله سازن امون داره خداتی چی چیزای مفید وقت کمتر است رسول لطیف میگه یکی راست اکر رسول مفید میگه حوزی روز دیگه با روزا کلته شدیستن به خدا یگون کار دایرو نمیکنی میدوی مگزین میره میدوی شهر یگون چیز دیگه خریدنی میره میدوی ای پای اوقات ای پای خونه تازه کنی میبینی طوری شید خیلی من رفتم خفتن میخونم با میام مال خواهر جان پش ده حق ما دعاگو باش نمازت به درگاه الله مهربان قبول شود 16 لایک سلام علیکم سازی خوبی و چجان و علیکم السلام الحمدلله سازم خوبم خدا که سازی بچه جان نغزی سلامتیات خوبه رفتم لایک موندم اومدم بچه جان پاپای ما بچه پاپا چو با پاپا دیگر شدم سازی پاپا بلاگر سلامتیات خوبه کارکات سازن که جاده این به خدا یگون افیر ده نمی بینیم تون سلامتیاتون خوبه آخه شیری نرم اپا ما همی جدم تلخی کانال تون ای زنده باشی شیری نر آخه بهوده شیری نر نیستی برام که شیری نر نمتای و علیکم سلام و رحمت الله خوش اومدین بابا جان مفید میگه رحمت اوچه جان میندار از شما نیز من میندارم بچه جان اوچه و اپایت میگه خدا را شکر سازیم خداوند همه وقت ساز و سربلند باشید دادر جان عزیز رسول لطیف سلام علیکم سوزی خوبی اکای محمد خوش آمدین به کانال اوچه جان حاجی میرزا بابا جان میگه امر جان السلام علیکم اپا جان خوش شما چخیر اپا جان شما چخیر و علیکم السلام الحمدلله سوز خدا بشکر خدا که سوزی نغزی سلامتی خوبه دادر جان اپاش خوش اومده و علیکم سلام رحمت بابا جان چی حال داری کارها چه خیلی رفتستم مفید میگه بابا جان بچه جان کار برو اومدی یا نه علیک السلام و رحمت الله بابای حاجی میرزا سازی خوبی رسول لطیف میگه شکرانه خداوند نغز رحمت ممکن نباشه دیگه راست میگه که پاپا بلوگر به خدا نمیشناسم و همون فقط همون یه نامت میشناسم خیلی هر جا باشی رحمت الله یکمش برای دستگیریتون دیمش هر جا باشی ساق و سلامت باشی همین سمی گلانی سلامتیتون باشه اون مهم نیست در افیری ما مثال اشتراک کردن پروستا نمیتونین برای هم خوب کردم که نمیوین در افیرو برای هم گفتم سلامتیتون ساز باشه مهم نیست در جون سمی گلانی سلامتی روی میلیون اکم حاجی میرزا میگه ها همه روز رفتم کارو چجون این ماشاءالله خداوند براری کار تا چجون میشه و شکرانه الله ساز شما سازین خوبین اکم رسول حاجی میرزا میگه همه کسا خوش اومدین عزیزان میگه یا الله مهربان سلامت باشین زنده باشین مادر جان من مسلم میگه
رحمت الله برای سخنان بهترین دادر جان بچه جان. الحمدلله سازم خدا با شکر حاجی میرزا رسول لطیف میگه ایروی میلیون باشه بخور بگر دگنی بابا جان انا در شیرک با آورد ای فقط اوقاتش در شیرک سبحان الله. یا برای خمشوربا بدوز یا برای سمبوسه بیار و خیلی بچه این مردم به همین در شیرک دیگه. اپای آلمانی دینا چی گفته بودین این نامش خمشوربا مونده بودین کو ای همو و خمشوربا موندم گفته که ها بله خمشوربا گفتم گفته که یه خمشوربا شما در به مزه های گفتم خیلی به مزه که باشه بگذار به مزه نه که گفتم یک کاسه بمون بعد چی میدونم دیگه ایادم برو مده امو کاسه را کو بینم اون تای دیگ در ترش نشیده باشه بعد افیر بخورمش بعد افیر بخورمش. مادر کجای باشن خداوند مهربان پشت و پناهتان باشد آمین. رحمت الله برای دعای بهترین دادر جان اپش بچه جان خداوند شما را در پناه الله همه وقت زنده و سلامت و سربلند باشین بگذار هر مراد و مقصد در دل داشته باشین جامعه عملی بگردد آمین. دادر جان اپش چیزای مفید پیروی حضرت عمر رسول الله شده چی؟ نه به ما ایتن شما خوردم به تشویش باشین نپاومونین و ما گفتم در تایم یا دیگه یا کاسه خمیر کنکه دیگی اوقات در تای اگون امو خیلی کروچم دیگه طبقه همونجا گفتم در تاش بمون نموندیم آه که رسول و ما گفتم باید یفیر که اوقات نکرم امورا برام خورم بابا نه ما خوردم اینه میگم تون که خوشرو بود با مزه بود خوشرو بود با مزه بود خیلی گپ نه زنده باشی آشی تنت شما ماشاءالله نیکی نانی قاق در پیشت نیست کو ای آخه در شیرک دادر جان به نان قاق میخوره ای به نان میخوری در شیرک بچه ها نان قطع میخوره دیگه نه در رحمی این مردم فریب میکنه فقط همون کاسه اوقات میمونه دیگه نه نونه نه قند نه گفتی گپا چی او عزت هیچی نه فقط یک کاسه در شیرک میمونه با مزه گفته مردم فریب کده بخره با مزه توبه. السلام علیکم اپا جان قندلات و شکلات خدم سوزی تینجی فرزندکات خوبه نسیمه جان سوزه اوازای شیرین تونش شنویدم الحمدلله میمرم در این خواهره که بچه وقتا دیر میدروی زیق میشم یادت میکنم رحمت الله و علیکم السلام الحمدلله ما سازیم خدا باشگر نسیمه جان هم سازه این فرزندکای باقی مونده هم سازن خدا کت سازی بچه های تلبیدگی سازن خواهره که قند مرملات تا یک شکلات چیدگی مسلمه جان یپا ساز خوش آمدی مسلمه جان در قدمکات صدقه خواهرک عزیزمی خیلی شید نبودم در افیراتون محمد سازه افیر نه یا نه به خدا محکم کدگیم کانال شکر رو وای نمیکنه نمیدرویه که جدا نمیدونم نه اوشه نه سفری دیگری دیگون تش نمیدرویه نمیدونم با ساز باشه ویدیو رو نمیپرتون که اقلم بدرو یگون احوال پرسیشون کنیم اکای رسول او حضرتو کجا و مها کجا این ناز و نعمت که امروزه ها هست او دوره ها فقط الله و پیغمبر میگفتن آخرت پروای زیب و زینت دنیا نداشتن مفید میگم السلام علیکم و علیکم السلام پروگرامیست دادر جان سوز خوب سلامتی خوبه خوش آمدید دادره که پش
وی اپای پنز شماین رسول لطیف میگه کیرا میگوی نه اجازه کنی پنز ما ندیدم بخونم بگو گم شدن مسلمه بگو گم مسلمه به خدا بیدرک شدی قریب دبی کده میدادم خواهر جان و علیکم سلام خوش اومدین پروگرامیست دوستی عزیز چه حال دارید مفید میگه او سوزم شکر الله بزرگ مسلمه میگه خواهر جان خوش اومدی یه بار دیگه 19 لایک سروچنا سلام علیکم اپا جان در دادرکم صدقه رحمت الله برای 19 لایک سروچنا سلامت قبول شد دادر جان خوش اومدی سوز مغز سلامت یکات خوبه زلاتوی پرین رحمت الله برای لایک دادر جان می ندارم علیکم سلام اپای پنز سوزی خوبی اپا جان کنی پنز من ندیدستم یا که هیچ من ندیدستم کنی پنزه بخدا من ندیدم پنزه نیست کو همه کسا سوزد انشالله سروچنا الحمدلله همه کسا سوزیم زلاتوی پرین داده در جان خدا که آخی سلامتیت خوبه ده همین شکلات گشتم کار کده گفتم که شکلات چیده ای کیره دستگیری کنو بو خب کنه که بیاست دیا گب زنم که بهادر قزنش گب زدی بودر شدر شده اومده میگه کیره دستگیری کنو خوش آمدی بهادر دادر جان سو سلامتی خوب قطعی اویلتون گپ زده سلامتیشون خوبه فرزندکات سوزن بهادر دادر جان اهل بیت خش توارای درواز همه خوبه همه گانه خوب سلامت و بردم هستن اکم بهادر سلام علیکم سروش نزلاتوی پری میگه مرا دستگیری کنین اکای بهادر مفید میگم بهادر دادر جان اگر چی کدنی باشی افیر کدنی باشی ما با میکشم اگر کدنی بگو ما میکشم شما افیر کنین زلاتوی برد و علیکم سلام بهادر میگه خوش باشی اپا جان سروش زلاتوی پری میگه مفید نویستگیات ده من نمیبرویه رسول لطیف میگه خوش آمدی زلاتوی برد بهادر میگه این نیم نتیم دکیده همه جایم کار خونه اما شالله بهتر شکلات چیده شکلات هم شکلاتوی ما گفتم که زکس نو اسپید زکس سوزی اکم افیر کشتی زلاتوی پری میگه من اپای مسلمه رو خیلی پینزه کدم نه ای دیگر کس خود در جان اپاش برای چی نویستگی من نرومده است باشه اپای آلمانی چی بای خیلی شده است باشه چی تبجیق چت تبجیق کو من بالا دارم چت تبجیق انشالله که میبروید یا که سپام رفته است همه پراورکه میکنی و چیو تا کامنتاریو تا اپا کمتر پایانتر بخون و او قاینستم داداره ما رنگی تا ری آ سی او لی رسول آ سی آ لی او می تو پری میگه افیر چسبید بشخی و علیکم سلام زلاتوی پری مسلمه میگه فهمو اکم زلاتوی پری میگه سلام اپا جانی من و علیکم السلام وحدت دلوی ساز نخ سلامتیت خوبه ای بری بالا بگذار چخیر شما خوب هستید انشالله زلاتوی پری علیکم سلام اپای مسلمه بخشش رسول لطیف میگه اکای رسول چخیر شید رفت چیزای مفید میگه برات چیده افیر نکرده است زلاتوی بهادر میگه نو برومد رسول لطیف فان شکلات به بچه ها ما پر چورمغز بردمشون کردم زنده باشید سکونده تمام کردم مفید نو آوازت اومد نو آوازات اومد رسول لطیف میگه یعنی افیر چسبیدگی راست بگین اکای رسول حاضرم قطعی حضرتین مفید میگن یا الله مهربان خدا با شکرت کارو بسیار رقم مفید نکرده سم زلاتوی پرین میگه سلام با همه 21 یا کدا آوردم تیوق شب کدا آوردم تاج لایف زنده و سربلند باشه و علیکم و عزیزم سو سلامتی خوب کاراکات سوزن بچه در گیجه در افیرو اشتراک نمیکنی سلامتیات سوزن کاراکات سوزن آخه آواز یکی میچست به ادمین جان ای بلا زده میگم که همه را یک برا بلا زدگی افیرو همه جزیر شدگی سوز شدگه پجان ای برای من کم خیلی میشه با فکرم که مرا ساعت کمی تر روسیو
و علیکم سلام و رحمت الله. مفید میگه مفید نه حضرت برفت جای خودش. رسول لطیف میگه آوازه دینوزه اینا نمیاد خوبان چی نه ولی خارجه نه یک جا ما даже детский время نیست ساعت ما 6:04 در کخنی انم جدا چیکار کردیستن چیزی خوردیستن با فکرم. رجب علی و علیکم السلام خوش اومدید دادر جان. سوزین خوبین الحمدلله سوزین خدا باشه خودت سوز نقص. علیکم سلام و رحمت الله. مفید میگه فهمو برات امو کار خوبه این یوتیوب دفش کن بهادر میگه. ای خدای مهربان خوش اومدی همه کسان. فهمو خیلی بهره گرفتین انشالله. اکای رسول مفید میگه 4 یا 8 پریوید. پریوید 4 9 رجب علی میگه قریب اومد ساعت ها. کیرا میگه زلط های دادر جون بگو خیر ماشالله قریبم نه خیر بگیم رفتیستی نزدیکیش. اگر مرا بگوی نه که بهادر را بگوی نمیدون. چند دیگر مونده. کیرا میگه من نفهمیدم شما. سوز انشالله 4 تا 8 هستی همینجا در زلط های میگه و چجان افیری مرا یک سبشیست میکدی و خیلی باز باز یگانی دقیقه بیست رحمت اپا همین 4 روز پیش کانالم بلوگ در غلطی به یک ازوب وستانوید کدام подписчиком گم شد. айсар подписаться кадистам нешинохтаги ума ای سبحان الله چی باید خیلی چی تجلای ایمه 1468 تو نزدیک اومده اگه بخ بگرد با میگوی دفش شکر خدا ساز کارو ساز 4 تا نه. uzbaki gamizana tozukia aglav shach karke bakhda zakiya zan nayurtiyan tarafotun zangir budon kankayna haftam like assalomu alaykum assalomu alaykum va rahmatullahi va barakatuh so'zi nazi salomatlik so'zi bachchajon men biron darani yo'qsham so'zi xubi salomatlik xonagi qo'aron otam hamma so'zi man non puxtaysam osh qadisam salat qadisam uf ha aloq shudam ayser nam chizib apay ormoni xush omadi so'zi chajon tangi salomatga onishtaga rahmat barای lajkatam ayvoq naymuvam naqo umri ovar buta zaman omin bachajon ya mesela chajon shomadi chajon avi ana taqat chiga qad uruzami WhatsApp da az bugün emratishka va tahmat nachiko kada namigram yakma kada ne kina kalagiya
اپا مانه چی تماشا ندارم و چی رفتم اما کی گفت که سبشستم در اومدم فدیارم چشته یک لایک موندم سالن دادم بر اومدم ای حاجی میرزا را سبشستم موندم چی شد شکر خدا ساز کارو ساز چور تا نه رجب علی میگه اگر 9 نفر هم می بگو مونه پلیلیست بود میشود اکم زلطوی پری میگه ماشاءالله بهترین دادر جان الحمدلله که خیلی قوت گرفتیم دلها را آرام کردیم رسول لطیف میگه گپ نیست برات شو میمونم بهادر میگه ماشاءالله بهترین اکای رسول بهادر دادر جان فراموش کردم بگم خیلی نمیدونم کامنتر خوندی نخوندی ویدیو تا تمام کردم این همین شو نمیدونم اکاونت کد پرسید زدم میگه دیگر کس استفاده داره ای اکاونت ای سبحان الله اکای رسول بکورین وزی انشالله در خدمت مکان زلطه پری میگه 22 کامنتم نمونده فراموش کردم که یکون ویدیو اکتا دوای میگه که موندم نمیدونم داید نام نیست راست دیگه که یک گبزه موندم یا نه میدون یا نه مفید راستی در خونه بیمار دارم شاید که دیر نویسم رسول لطیف میگه ذره صبر 21 لایک سلام و علیکم السلام زنده باشی برای لایک ذره خوش آمدی ساز نه سلامتی خوبه 19 لایک ایمن ای مسلم زنده باشی مسلم جان خیره که اپا المانی چی تماشا داشته باشه مفید میگه زهره خوش آمدی زلطه پری میگه خوش باشین سازین سلامتی خوبن انشالله زهره میگه خدا با شکر الحمدلله ما سازیم همه کسا گپ نیست برای زلطه یکی ای ساعت دی شو میمونم وقتی خواب رفتم میمونم بهادر میگه گپ نیست اکم زلطه پری میگه آوازی که ادمین مرده که کنی ها چی در اومدم اخی فتم کنه افیر در اومدم افیر دکست در اومدم لایک موندم سلام دادم با بر اومدم آیت شده سبشست موندم آیت شده سلام دادم لایک موندم بر اومدم برام اوزه مردک بود افیر 11 ساعته را مونید زور میشود کم زلطه پری میگه اوچه نسیمه ای کیه کنی کدوما میگه کی مسلمه جان اپا جان ند میگه پلیلیست مونید زلطه پری میگه گپ نیست داره که اپاش انشالله که حال اینه که اوچیره یک کسی دیگر موندگی موزی کرم سمیره را گر بدونی آیو را سر کدم اپا جان ند میگه چی با سیلکه مونده نمیتونم برای که کلید نداریم گپ نیست برات میمونم بهادر میگم مفید همیجه این رسول لطیف میگه مفید با جای ما اومدم اون رفت و دارکم تماشا کلید باز چیه کلید یک چیزی هست که نمی چی میگن یک چیستون است کن صندوقچه زولبیا خود بنده که خود کشو کلید انمو چیزی که سیلکه را میمونی و چرا دیمه میبیاید کرانتین بود میشود راست گفتینه که بخدا و چرا تا که چخه کنیم بونو میشه که او را ادمینیت کنیم شما را بمون در جان این اگر بگوی ادمینیتش دلناز جان دلناز که اگه کلیتم بتین مفید در کجا سوال جواب میکنین سیلکش در کامنت ما مونین حتما رسول لطیف میگه خواهد بکنین خارجی نه بچه بون میگه بون بیا سه روز مونه تمام پلیلیست در پاجا ندمین که قریب اومده خواهد میبینیم ها اکای رسول همیجا در این همیجا سوال جواب میکنیم این همیجا میگه رسول دادر جون میگه نمیجا اگر خواهی سوال جواب کنیم
Bu mi çabuk gel. Ya çira din din hocam. Maya bin ko hamim adın rastlayın. Kadın der kanalı man o buna nest o buna şarayım. Ha ay tani moram like salon guften bu bojonam. Ay gücü tanış mı like salon fırılmış kadın megum. Ma امروز یک بگم سکون یادم میبرویم نه هیچی نگفتم راست دیگه با همون نویستم که باید موندم سابشه سکدم چی تا برومدم دو پادپیس چی کد من زره زلطوی پرین میگم دی اول ما پرسیمت زرت شما کین که اول خطا معرفی کن کو یا مهربون رحمت که زلطوی پرین الله از شما روزی باشد زره صبر میگه هذه سابنجو ما بيور قد دونا بيور قد خروم تيز ماذا بشين سلامت باشی تیز بشه ماذا زارا سه آدم شیدمش دو ما کلید ندارم گاب نیست کدمه بگم کلیدش میتونم خیلی دیگه به اجازت کلید نیست سرم نو هیچ کی نیست خیلی که زلطوی بتومت کلید مالی گاب نیست میتونم یا کاری کده Kim kremu bu tabdiku çıkardım. Ne yaptın kız? چی ندارم Baba, beşiktaş. برا کلید نیست بسم لایک السلام علیکم همه تونده سوزین انشالله و علیکم السلام خدا با شکر همه کسا سوز ناس رحمت الله برای لایک سبینا جان خدا کت سوز سلامتیات خوبه دختر جان یوچه سلامتی چخید شید خوش اومدیم так سابرینا دونا بیار جوی چوی گرمک بیار با اوچتا هوا نگو بخدا بایمارا کوال بته به بهادر بخدا بگین من گفتم کد امو سرشوی افیر کسی کلید بگم بتمش و علیکم سلام خوش آمدین سبینکه شما هم سوزن خوبین تنجین درستین بردمین با قوت مفید میگه و علیکم سلام بهادر میگه پناه الله چجانم این قر مزم نیست انشالله میام با ای ماشالله در حق دعا میگم دختر جان چوکره بختا زیغ نکنن پجان همون بولیقه را تیمه گب نیست نفچوان صدقه سر بولیقه و کلیدت قلف و زنجیر همش برای دو درکای پش زارت شما که نشناختم تو یک معرفی که کخته چو تو آدمی نوی چو نفهمیدم سبینکه جود کس علای بهادر میگه چو کت سبینکه خواهر یکش زلطوی پرین میگه زلطوی سروش نخای سبینکه میگه به سبینکه سلام علیکم سروش نه زلطوی پرین میگه یورو نخونم پجون همون بالاتر ربطیم مفید کلیتت بتون دادر جان اب بچه کلیت بگه من شراب کلیتون بتون
مفید کلیت بتم صورت رو اگجو میوی میمونی ای تلویزره زالاتای سروش نخای سبینکه میگم خرا نتونست زارا نتونسته سمسیوکه مونده کمین میمونم بشین مده شما دا شیدم همه کسا سوزین تینجین خوش اومدی پروگرامیست الحمدلله همه کسا خوبیم خدا کت سوز نخ سلامتی خوبه خوش اومدی وی чо када боша сабинкара золотой пари мега температура дорум чанд рӯз шид духтар намере сабинка ҷон ба программист баҳодур лай гуфта пай админка намедонам дар як эфир буд ба фикрам дар канали шумо обуна шуда будам чихел дар канали ма обуна шидаги каналат нав кушодагиаку нав ду одам доштӣ эфир каналта кай кушодаги канала кай кушодаги ки калита намедонӣ мегӯй калит чия ин мешава калит дода а бача не парто калита апайлмани ин мешава калит дода тест споридам вирус гуфтан астағфирулло бигӯ сабинка созе муфид мега касе нашида пишин хай золотой пари мега сабина худо шифоат я омин баҳодур мега худованд шифоат я сабина золотой пари мега золотой омин мега аллоҳ шифои комил ва оҷил насибат гардонад сабинка омин сабинка ҷон худованд шифои комил ато намоя барои духтарҷони ман раҳмат ҳаматонда духтур пуррай касал дар хонаим эй субҳоналлоҳ зара сози хубӣ программист мега раҳмати аллоҳ ҳаматонда дарда набинен сабинка раҳмат ба тирам духтарҷон ки касалам боши бо мея дар эфиро иштирок мекунӣ минадорам духтарҷони ёча нав кушодам 11 кушодам сабинка омин омин чизои муфид мега чанд қашид кушодонта зара сабинка омин омин муфид мега алҳамдулилла соз шумо чӣ хелен созен программист зара мега ассалому алайкум созен хубе напаҷони ма напаҷон ма омадам бо ва алайкум ассалом алҳамдулилла созем худо ба шукр додарҷони апаш худат соз нақ саломатиёт хуба исмоилҷон бачаҷонат соза хуш омадӣ 11 кушодам 3 рӯз шуд ба кай мегӯй як рӯз дар эфири 3 рӯз шида мегӯй як рӯз дар эфири кимкима обунатон шидагим и як рӯз маънош яъне ки як ҳафта чанд қа пеш 27 класс беҳтарин ма эфирома чанд қишид эфиро медорам ягон кас силка мондагӣ нестам ягон кас мада чишидагӣ неста 27 класс беҳтарин исмоилҷон зинда боши исмоилҷони пас соз дига саломати хуба калид агар дар кор боша ҳой бигӯ ва алайкум салом зара мега апай мони як чанд минута ключ партоем партофтуми додарҷонку ака исмоил хуш омаден муфид мега бочаҷон як бурга сабшеста мекади эфир мурд ва ключ исмоилҷон бутуд калид
اینجا در اومدم سبحان الله با کلوچ المانی کلوچ چند سون کلوچ باکلاشka خطی علیش ایتس کدوم کلید میپرسه باکلاشka خطی علیش ایتس پس آدمای شناس کلوچ ته ها هم خیلی میکنیم السلام علیکم و علیکم السلام نبیره جون سو سلامتیت خوب کراکوت سوزن خوش اومدی نبیره جونی موما اکا اسماعیل چیزای مفید میگم رحمت زنده باشی چیزای مفید اکا اسماعیل جون میگه 27 لایک زنده باشی نبیره جون خوش اومدی یک باری دیگه سو سلامتیکات خوبن کراکوت سوزن پرستوی چلاویک رحمت اکا اسماعیل مفید میگه کسی ده کلی در کار باشه خواهی بگم ماما جان سوزن سلامتیتون خوبه انشالله الحمدلله سوزم نبیره جون خدا که سوز سلامتیت خوبن خوش اومدی یک بار دیگه عزیزان دل همه کسا خوش اومدین امروز افیری گرم رفته سبت که زنگ زدن نو وقتی ما افیر کنم و مرا زنگ میزنن یادم میکنن همون را بگوز مدم زنگ زده بود یه مایل وقتی زنگ زدن یا طرف و چسبیدن امی افیرو را بگو هوا که اسمایل نو گبزنی را سر کردم که شما دا زنگ زدن و به غرض افیر در اومدگی ما با افیر کده که دادر جان اسمایل سلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته ای دودری گمشیده مو پیدا شد سوز نه سلامتیت خوبه سفر بچه هستی ماما جانم اینجا در سلامتیت خوبه کراکات سوزن خوش اومدی الحمدلله سوز ماما جان خانگی همه سوزن فرزندو همه سوزن رحمت الله نبیره جان خدا بشکر همه سوزن ای خدا کت پرسیم والدینت همه کسا خیش تباراتون سوزن خوش اومدی یه باری دیگه سفر دادر جان شما نیست خوش اومدین و علیکم سلام و رحمت الله و برکاته پرسته چلاوه میگه شکرانه پروردگار سفر میگه ها 10 مینوت کردم که زنگ شد و نه به غرض او وای کدگی بود سر دادی یا بار ما در اومدم که اولیم جان سلام علیکم و علیکم السلام خوش اومدی دادر جان اولیم جان مست شقر بایی سفر میگه بگی دیگه سفر افتالق بدره که دیگه جای سوزی سلامتیت خوبه سفر تیری زنده باشی رحمت الله براش سخنای بهترین دادر جان بچه جان چه خیلی شما الحمدلله خدا باشه در خدا که سوز نفس سلامتیت خوبه خوش اومدی اولیم جانی بچه کراکوت سوزن الحمدلله همه سوزن پرستو چلا خداوند همه وقت سوز و سربلند و سرفراز باشن اهل بیت نبیره جان همون قفیر ده یک 30 ساعت دادتون اکه اسمه بچه ما با ساعتوش 15 ساعت میکنم از 13 بالا نمیرم جهنمه بکشه ای پریما یوتوبه که دو بار سر دادم فهمو چه خیل میکنیم با خدا ما همه قمه کنم نمیتونم با یو استریمه قور استریمه نمیشه و مرا چی میگه کیم چی یوتوب میگه خوب میگه بلا میگه رحمت ماما جان شما هم همچنین رحمت الله نبیره جان او روز 50 سکند کردم 10 ساعت رود سفید با خدا خیلی راست میگه تو در جان یا شوخی کردیسته که بو سمایلی که خندرم روی نکده ای سکونده یا که 50 مینوت بگه قلم به خدا من نمیتونم اگر نه با این یوتیوب نمیکنم دینا من خمیر دم کده با دیناست
حالا هم چسبیدگیه اینترنت مردی پداناله اینترنت هم دیوونه شده با بالای چیو اینترنت بی وای فای غم دادیسه اوز نیسته؟ ما دا کی بوده پا؟ ما دا کلیپ بوده پا گاب نیست ایودم برو ما دا بخدا دادر جون اوز استه؟ در همین خواه میبینم از زندگی دوال نمیشم اکه اسمایی مرده گوخ اینترنت کرده هر دو بسه جان بهادر اکه سیلکمون بهادر سیلکمون که مفید مهمون شوه پدپیسه سکنه دونه خورده دونه خورده در پاکت دم توبه گوشت هم قد چیزی هست که باور کرد یک مونده میفهمیم اوقات که دستایمون مفید رفتیم چه شرخ پرخ داری بابا نه نرم او روز با تلفن اسماعیل جان پدپیسات کردم اپا جان مرا میگو من نمیدونم بخدا ما شما ده هستم کو بهادر مفید گفته اکه بهادر رفتیم ما تیارم کجا میروی ولی بدتر میریم خونه سخته شما هر تون مشمش داره جای گرم یافتی نه اکه اسماعیلم تلفن دارم نمیگم با تلفن اسماعیل جان پدپیسات کردم ها فهم چسبیده با شما را میگم که جای گریه چی توچ که یافتین هر دوتون خپک ها بهش میگه بیا بریمش میگه نه ولی بدترک میریم او جای گریه چی توچ که تو خونه اپه اونمونی ترق پرق داره یکون چی تیار کردیستمون هر رو توصفه شما جای دیگه پلان داره بهادر میگه چسبیده که دروغ هم چسبید پس بی کردیسته که یو هوی بخرن هو داره مرا خوش رو میبره بهترین یک گودکه هازی در شکم به چشون تلفن داده شونو خدای مهربان بهادر افیر میکنی؟ اگر بکنی من افیر ما میکشم با خونه تو میریم
یا که پلانتون که دیگر جای اکا اسم چند ساله شید اکا اسم چند ساله شید چو کدی بود بسم الله الرحمن الرحیم Ne baktı? بچه بخوید Birisi bastı. Kutu kadar üstünde. مفید اگر در اینجا یک هفته بیستی بغیر ای یک کلیدی چی نمیتن آقای بغیر ای یک کلیدی چی نمیتن اکا پلان گجوده اکا یکون میگون که گریه چی توچ که یفتگین شمون نه نمیکنم 12 مرد انشالله 3 ساله میشوه اکای بهادر خندیده مفید چی میخندی دهنتون گیز؟ همون در شربت خونه مفید ما رو میگوی مفید در بغرزی در شیرک دیگه هیچی نمیده تو یه اما با بهادر در همجای کار در شیرک میخوردی آمین ماشاءالله بهترین خداوند عمری درازی پربرکت نصیبش گرداند مفید میگه آمین اکای اسرائیل چی آمین رحمت زنده باشه خیلی بیان مهمانی خونمون اکای اسرائیل جان دو ماه چند فرزند داریم دو تا دارین یک تا داریم من فقط هم یک تا میگم اینجا هیچ که نیست در پیمانی به مهمانی پول غوث آوردگیرم در شیرک به تیم میگیم من نمیدونم خیلی در سر دیگه تا وقتی من گفتم خم شوربا بدوزه آش بدوزه تا همون در شیرک به مزه در شیرک به مزه دو تا اسماعیل و اسرائیل دو تا داشته نه ماشاءالله خداوند عمرکشون دراز کنه و فردا در کمال پیری دست یاری پدر و مادر شوند و پدر و مادر حرمت و عزت کنن و قدر پدر و مادرشون برسوننشون آمین الله اکبر بهترین ماشاءالله الله عمرشون دراز گرداند کس رو جان دو ماه در شیرک هم باشه سوزه خیلی سوزه رستیگه من نخوردم نمیدونم من در شیرک چیه من رولتون نقص میبینم رولتون یکم بار یکی مزم میفورم رولتون کودکون من قنقز میبینم رولتون که با بسیار قوق میفورشون بخرم من نمیمونوشم جمع میکنم که قوق نخریم
اگرنه انا بگی دیگه این چیه که اسماعیل جان ای که مفید دادر جان این چیه ای خون شوربا یا که در شیرک پو پرخ پو پرخم بزنه بگو گر کم بزنش کم برو ترنبوف کنی اکا اسماعیل پرسیم پدرو نکردن میفرماند سستوشه مفید میگه ثبت نام خشتن در سنگ خورو شرط نیست خشومت رسولت دادر جان دلنوزه ای دلنوزه جان او بچه ها خونه را چی به قطوری کده ای خود شو شده بردار پرده را ثبت نام خشتن در سنگ خورو شرط نیست سوال کدوم اون سه چیز که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرض می باشد و بر امتانش فرض نیست بی همین سوال سبحان الله و امتانش فرض نیست اپا جان میبخشن چی گفتین در مزدن نفهمیدم گفتونه دو فرزندکوت دادر جان خواهر جان میگن زنده آن نامی که در دلهای مردم جای بود بهترین دادر جان بله راست قیده درست سخن گفته که در دل مردم جای بود نه که در دلش جا نبود عاقبتش به خیر بود اکای رسول بهترین سخن ها ماشاءالله سوال کدام آن سه چیزی که به پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرض می باشد و بر امتانش فرض نیست روزه نم چی بود سبحان الله ای گوشم با ای گوشم اومد چپر گوشم اینه در سری من هیچی نمیمونه بخدا نمی سوالا رو هر روز بته مرا بخدا در کلم نمیمونه ما با اومدم اپا اخش آمدی دادر جان اخی چیت بگم دادر جان یا تا یا تا هیچی درک پرک شیفتی دادر جان یگون قربانی کردن انا دیدی قربانی کردن سه چیزه میگه اپا علمانی شروع فکر کنه میدونی شما و خدا دیادم هست میگم میدونم ایادم برو ماده میدونم این گفت چه خیلی بودیسم میدونم ایادم برو ماده این صورت هایی که در روی اکران تا این شهرها را تماشا رفته که نه این شهرها را تماشا رفتگی نیست نمی ای تلویز را مگر نه نمی جواز را نشان داد نشان داد که نمی هسته نیتش درست ماشاءالله بهترین خیر رسول باید очень страшно این новинка видео 29 лайк بهترین شما فقط زد نشین برای همون فکرتون یک جای نیست میبخشین یه بار دیگر تکرار کنیم من میز تکرار میکنم دادر جان گوش کنین نه سوال کدام اون سه چیزی که به پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرض می باشد و بر امتانش فرض نیست قربانی یا تشنه‌شندگی یا دیگه و یا شپلمانی یا راست درست قید کرده راست دیگه یا دیگه شبیه روز شما میگم یا دیگه شد یا دیگه شما میگم با ما میبرم قرآنی حید روزه قربانی حید روزه من روزه گفتم چون نگفتن که یاد شیفتی راست قربانی حید روزه
مفید در جای نتش بگو آخرون شما میگم یا که یافتن اوجه باید очень страшно این новинки ویدیو دادن программист شما داشتیدم اپاجان مهربان کم زنده باشه با میگم رحمت الله دادر جون با میگم این چی باشه این программист بودن یک تاش درست تمام دو تای دیگرش مونده یک قربانی دیمش خدمه اگه خشرو نشون داده سه خشرو رفته است نمیدونم روی اینترنت باشه چون چیزایی که خواست در پیغمبر حج این حج نیستون در دوشنبه تاجیکستان و فکرم حج قربانی با چی؟ روزه باشه؟ نه درست به خدا همین سوال فقط میتینی درست قربانی قربانی صدقه باید میگه قربانی صدقه گفتن این گوه نشون دادن اپای آلمانی در اکران راست گفتی به خدای روی خودش برآمده یادش باید چی کنم میبره میگوید دیگه توبه کردم سوال و جواب سر میشه همه میگریزم حج به خودمونم فرضه خیر قلن یک چی میگن پتسکس که کلی قفش یک دیمش سر هفش بگو قلن دیمشم قربانی میگن بهادو دیمش هم قربانی تقسیم کردم سبحان الله یکم برمده راست که رسول هیچ گرد ندارم این خودمون سوال دادم بگیره یافتم نیافتم مفید و در جون برای چه موج سوسته اپا ما کفته استم موج تجه سوسته ما اپا ما کفته استم یک تای دیگرش مون کی افتاد دویمشم قربانیه значит سیمشم قربانیه یک تای دیگرش نمازی چوشت یک تای دیگرش نمازی چوشت خب کدوم گفتی کیرم گفته دیمش قربانی نیست دیگه نمازی چوشت یک تای دیگرش خیر کردن خیر و سقوات کردن نمازی چوشت گفت که سی لایک بیاین رحمت الله بچه جان برای لایک زنده باشه خوش آمدی ساز نه سلامتی خوبه اخیر مفید شما کجا خوندگین دوشنبه تاجیکستان میگن کی گفت چوشت اخیر رسول خودت نیستی که نماز چوشت هیچ که نگفت گپ شما را میگم نه من گفتم نمازی چوشت نمازی راست گفتی دیدی قربانی نمازی چوشت یا تایدیگش نمازی فیتر و سابرینا دلنوزا یا منو دیجا بیا به خدای سویت دیجا را گیرون کنی تا ترکستان شده
Sabrina. چی را بیار؟ ها پیامانی گفت یا دیگهش نماز ویتر. سلام، خسته نباشید. سیوم لایک دوستانی که میخواهد زبانی انگلیسی، روسی، ترکی و دیگر زبانها رو آموزند مرحمت به کانال ما وارد شوند. دنیای زبانها. و علیکم السلام، رحمت. زنده باشید دودر جان، خوش آمدی. رحمت برای لایک منت دارم. دودرک اپش ساز سلامتیت خوب کارکات سازن. افیر نکرد امروز چی دودر جان؟ و پیامانی گفت رسول لطیف میخنده. سوال و جواب. بله دودر جان، مرحمت. کسانی که سوال و جواب در اشتراک کردنیان مرحمت اشتراک کنید. سلام علیکم محمد حسین. و علیکم السلام دودر جان. شیرین سخن ساز نقص سلامتیکات خوبه کارکات سازن. خوش آمدی دودر جان. محمد حسین. و علیکم سلام و رحمت الله. خوش آمدین استاد سازین خوبین. استاد مفید میگن. علیکم سلام و رحمت الله. خوش آمدین اکای معلم رسول لطیف میگه. همه کسا سازین. محمد حسین. الحمدلله ما همگانی ساز خوب بردن به قوتیم. سوال میراثبران پیغمبر چی کسانی هستند؟ میراثبران پیغمبر امتانش یا نه؟ سیرکش امان دنیا زبان رو کسی کلوچ داره. دودر جان کلیتت بتم یا که نه؟ اگر کلیتش میتونم در ها بگم. پوشه تیار شه نماز بخون. که نخوندم. چیزای مفید بر رسول لطیف شما چه حال دارین؟ میشد الحمدلله سوز خوب رحمت گشتیم با دعای مبارک شما استاد مفید میگه. اپای آلمانی دین اسلام میگه. اپای آلمانی دین اسلام. سوال میراثبران پیغمبر چه کسان هستند؟ مفید میگه. واضح ترک کرده گویا ساعت 8 یعنی حاضر افیر کردنی بودم اما سوال جواب شما را دیدم افیر نمی کنم. دنیا زبان ها میگه. رحمت الله دودر جان یک اگر کردنی باشه من افیر من میکشم سوال و جوابش در افیرش. آلمانی اومتانش میگه اپای آلمانی. اومتانش کی؟ عمر اومتانش یعنی کی؟ ما اومتانش هستیم. پیام سلام بسان میراث خورانش میباشند. دوشنبه تاجیکستان میگه. کلوچ به دنیای نامرد. استاد هزار رحمت میکنه در این مخفی ها افیر نکرده اشتراک میکنه. الله سعادتمند و دنیوی آخرت را نصیبتان گرداند. بله درست عالمان میباشند. عالمان میباشند. ها سوال لحظه دوزخ در قرآن چند بار ذکر شده است؟ یک بار یا نه نادرست گفتم؟ یا یک بار یا سه بار؟ خواهم میکنیم یک بار.
نادرست 6 بار اینمی سوالا رو همه را میدونستیم ایخ میگوید بود. من گفتم که هر روز اگر بگوی ایودی من میبرم. که رسول نه نادرست ای صد بالای ای صد بالای ای صد بالای یک صد کاش ما باشیم راست اپا جون چی حال داری دیگه خدا با شکر الحمدلله بهتر و خوبتر حال ما خدا با شکر خدا که چی حال داری سو سلامتی خوبم اپا ادمین امی سیلکت روین افیر شما در گپ دارم وزی من خودم افیر دارم و خدا در جان اپاش نه اپا افیر نمیکنم ها بهترین اگنه اکر رسول افیر در افیر شما میگذرانیم ای زنده باشیم 170 درست گفتم یا نه میرس باران پرونده رو گفتم کسی 15 بار نه نادرست 120 121 سبحان الله 125 اپا مانی قریب اومدیم 125 122 سلام به همگی سازین خوبین انشاءالله الحمدلله سازین خدا با شکر منی تماما نزدیک رفتیم 27 127 و علیکم سلام خوش آمدین درسته که مفید 127 28 تا گفتم 27 ما یا 29 129 یا 130 توبه منیجه تبریک احسن 126 میگه مبارک شو خواهر جان 126 بار ماشاءالله بهترین لفظ دوزخ در قرآن 127 بار میگه که دوشنبه تاجیکستان 127 بار میگه نه نادرست بوده 126 بار بوده میشه الحمدلله منیجه تبریک احسن صحابه
چی سبب بود که با ما نخوندمش؟ سوال یارانی پیامبر. یاران پیامبر صلی الله علیه و کی چی میگویند؟ صحابه میگویند. صحابه ها. صحابه پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که هر کی این ذکر را 100 بار بگوید تمام گناهاش بخشیده میشد اگرچه به اندازه موجهای بالای بحر باشد. منظور است این ذکر کدام ذکر است؟ استغفر دوشنبه تاجیکستان استغفرالله میگه. آمین رحمت عطایت منیژه. نه درست میگه. فرمانی او روز گفته است بودم همین را آخرتون برو مادر بخدا. استغفرالله الحمدلله. لا اله الا الله. قریب تا قریب گفتیم یک دوام داره دوامش نگفتیم. سبحان الله و بحمده. سبحان الله و بحمده. سبحان الله علی العظیم العظیم. لا حول ولا قوت همین. لا حول ولا قوت الا بالله علی العظیم. احسن تقریب استاد سبحان الله و بحمده می باشد. نه ما برم نماز ما بخونم که نمیشه و میشه میمونه نماز قضا میشه.
ها سبحان الله ما هیقه خوندم این آواز کشتگی بده سبحان الله استغفرالله ببخشید خواهرکات دادرکات استغفرالله ببخشید این قمان خوندم همه چی محکم بده فیو سازی سلامتیت خوبه کارکات سازن خواهرک عزیز و گرامی خوش آمدی به خدا من گفتم هیچ کی آواز چی بده پس بده کشتگی بده بخشش زیاد خواهر جان ساز نر سلامتیت خوبه کارکات سازن مرحمت بله اوشا دخت چی کدگیم اوشا گرم کدستم نه اوشا دم دختگیم گفتستم که نخت زیرت تخم در گیرداش بالاش در نان چیسناک و تمام سنتش بعد سوال جواب نصیب باشه همه کسا دوستان عزیز دستور میشیم بالای دسترخوانی آلمانی دم میشینیم اوشا دم میکشیم و میخوریم بخشش زیاد به خدا آواز کشتگی بده ها اپا یک نکته سوال جواب رفتیسته آدمای اولی قدر بسیار حضور دارن چیزای مفید میگه احیا خیلی اینا دیده نپا قدمی ما اومدن آواز پیدا شده است بله خواهرجان شما را همه خواندم یگون کسا چی کردن نشیده سبحان الله خواهرجان قندم سوز سلامتیت خوب کارکات سوزن خوش اومدین عزیزان دل فرزندکات سوزن خواهرک یک نقطه بسه خوش اومدین همه کسا عزیزان دلم سوره الرحمن باشد رسول لطیف میگه بخشش سوال ندیدم سوال اولین آیتی که در مدینه منوره نازل شده است کدام است معلم گفتن تیز بیا کسی جواب را دونه آش تیاره بله خواهرجان گفتستم که آش به تمام سنت اگر سوال و جواب دانستین آش هم میکشیم نصیب باشه همه کسا بالای دسترخوان آلمانی در میشنیم آش هم میخوریم متوفیفین میگه سبحان الله فیو الهم میگه اپای فیو راست کسی سوالا رو بسیار جواب دیه گوشتی کلان در پیشه ای آش یک به یک دو در جون گوشتی کلان است این یک به یک نوله قطعی گوشت برینچ خیلی نیست که یک چند نوله بگیری با یک گوشت بگیری یک نوله گوشتش قطعی یک نوله گوشتش قطعی میگم که با تمامی سنت آشش سبحان الله احسن تبریک متفیفین بله درست مفید میگه ماشاءالله کی گفت سبحان الله دو در میشیم تبریک درست گفته سوالا ماشاءالله مبارک تون باشن همه کسا عزیزان دل خوش آمدین سلامت باشین دنیا زبان ها شما رو خوش آمده کدام نکدیم معلم عزیز بخشش زیاد خوش آمدین و خدا سوال چی نکدم تون سوال نیت کردن در طهارت حکمش چیست فرض است که چی خیلی نفهمیدم دادم سوال نیت کردن در طهارت حکمش چیست حکمش فرض است حکمش یعنی پاکیزه حلال نمودن خطایی گپ نیست فیو میگه سلام اپا جان از میگه سازه ما در کلوچ تیم در دودرم صدقه به کلیت گپ نیست اینه کلیت برای خودت سنت واجب است میگه هم سنت گفته هم واجب گفته من فرضش گفتم من نمیدونم درست گفتیم یا که درست گفتیم واجب است مفید که جاشتی که تیز بگو تبریک احسن سبحان الله سنت است درست تبریک دو در جان درست کنه سبحان الله مبارک باشد بزرگه پجان برای سخنهای بهترینتان سخن خوب نیمی دولت بله بگن که از با زبان شیرین مور هلچش برمودگه که مور همو گزنده و گفتی گپا چی همه مور یک چیزی گنده خزنده های چرنده و درنده همه چیزی زهرناکترین هموای یکی ایدرین هلچش با لفظ شیرین میبروید شما نیز هم خیلی خواهرک عزیز ما بسیار در افیرو اشتراک میکنم میبینم بهترین سخنای شیرین میکنید خواهر جان شما نیز سلام علیکم به همگی خوبین کار براتون سازه خوندگیاتون سازه دوستان جانی ما یاسمین جانی بهروز و علیکم و سلام الحمدلله همه کسا خوب هستین بردن بقوت هستین خودت سازی دودر جان ساز سلامت خوب خوش آمدین سنت رسول لطیف میگه یک نقطه سنت میگه او را سبحان الله بریدی سوال پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که هر شخص یک مرتبه این سوره رو بخواند
بخواند الله تعالی در نامه اعمال آن بنده 10 مرتبه ثواب حتمی ختم قرآن را ثبت می‌نماید. منظور از این حدیث کدام سوره است؟ الحمدلله، شکر اپاجان. خودم یک نکته میگه رحمت به پدرتون اپاجان. بسیار شاد گشتم. ای ماشاءالله بهترین خواهر جان. رحمت الله برای بهترین سخن. من هم شاد گشتم برای که یکم بار در افیر ما اشتراک داره خواهر جان. قدماتون بالای دیده یک بار دیگه باز خوش اومدین خواهر جان. السلام. یاسین سبحان الله میگه. سوره اخلاص دنیای زبان‌ها میگه. قل هو الله فیو میگه. احسن تبریک سبحان الله. یاسین بله درست مفید میگه. کسی من نشناخته باشد من بختور دادر جان خوش آمدی. من شناختم سازکی خوبه که در کدام سوره قرآن کریم لفظ بسم الله 2 مرتبه آمده است؟ باید برگه میخوام در کدام سوره قرآن کریم لفظ بسم الله 2 مرتبه آمده است؟ سوره نمل دنیای زبان‌ها میگه. میشه و شکرانه خدا ساز. ای ماشاءالله خداوند همه وقت سربلند و سرفراز باشید دادر جان عزیز. سوره حج باشد سبحان الله میگه. اپاجان من نمیدونستم معلم ما انسان خوب خودشون رفتنی به دیگران را بیا گفتن. ای ماشاءالله بهترین این معلم بهترینه. با معلمش میگم استادش میگه من استاد نگو. معلمی بهترینه استادی بهترینه. اپای آلمانی گپ نیست. اوش خوری میریم بعد سوال و جواب ها گفتم کو باید برگه میگم که بعد سوال و جواب مرحمت به دسترخوان اویلوی در آلمان آشی به تمام صنعتش بس چی کنم رکلام کنم. در اونش در نخ داره 3 روغن 3 سبزی آش 1 به 1 بالاش در گیرداش در تخم چیندگیم در اونش در چیسناک ماندگیم نخوتش قطی بالاش در با نانی توجیکی قطی دمش داختگیم مرحمت بعد سوال و جواب به دسترخوان اویلوی در آلمان همه کسا می نشینیم آش هم میخوریم. احسن تبریک استاد سوره نمل است. ای ماشاءالله بهترین استاد. آخه همه طرفه معلم آخه میگم که همه طرفه میگم که نه مرا استاد نگین. تبریک معلم جان بهترین. لایک موندم بر رفتم. رحمت الله دادر جان بهروز زنده و سربلند باشی. میندارم برای دستگیری دادر جان. همه کسا عزیزان دل خوش اومدین. سوال چند بار در قرآن کریم از حضرت آدم یاد شده است؟ 1 بار. 1 بار سبحان الله میگه. 25 بار افجان گپ نیست. نمل کدام سوره فیو میگه. بعد سوال جو پرشکی خیلی بیا میگه بهرو بختوار. ای چند بالا بگیم بابای دامولا سبحان الله میگه. احسن تبریک سبحان الله 25 بار. ای ماشاءالله تبریک دادر جان. قند بزن خداوند از این بهترین بگردونه علمی چیده اسلامی و دنیاوی تا دادر جان. نم سوره مورچه چیزای مفید میگن. نم سوره مورچه هستن. او را امشب گلای بوده گویان. امشب گلای بوده گویان. بله هم خیلی. از 114 سوره قرآن کریم چند تاش با حرفی الهیده یعنی از هم جدا با مانند الف لام میم یاسین آغاز می شود. رحمت اپاجان از این که زنده باشی سبحان الله دادر جان. یا برگه سوره دلناز جان بچه مایسته تو چند باید خنده چیشون بلند سید مرم بلند خوندستم. از 114 سوره قرآن کریم چند تاش با حرفای الهیده یعنی از هم جدا و مانند الف لام میم یا یاسین آغاز می شود. 8 باشه 36 فیو 36 میگه. انیق نمیدانم ایشه 50 سبحان الله میگه. نه درست 8 باشه 36 نه 36 نه 36 نه. اما تون رقم را میدونیم فراموش کردیم. 38 باشه
ай чанд болай муфид додарҷон кӯяк подсказка бигӯ. Дунёи забонҳо 14 мегӯяд. Субҳоналлоҳ 45 мегӯяд. Субҳоналлоҳ 25 мегӯяд. Нодуруст. 33 бошад. ай 25 болоа. 28 бошад. 26. 99 мегӯяд. фею 99 мегӯяд. Азиза Каримова салом. Ва алайкум ассалом. Азиза Каримова хуш омадед. 35 субҳоналлоҳ мегӯяд. Азиза Каримова 25 мегӯяд. 26 бошад. ё 28 бошад. 37 дунёи забонҳо мегӯяд. Азиза Каримова 25 мегӯяд. Расул Латипов 29 мегӯяд. Не нодуруст. 41. 38. соз хоҳар азиз. худованд ҳамавақт созу сайбаланд бошин хоҳарҷони азиз. акай Расул табрик аҳсан 29 мегӯяд. Расул Латипов табрик додарҷон мошаллоҳ беҳтарин. Дуруст муборак шавад. Дуруст гуфтен савола. чизои муфид вариантоша монед. фею мегӯяд. суол пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд ки тамоми қуръонро дар ин сура метавон маънидод кард. манзури ҳадиси шариф кадом сура аст? фотиҳа. субҳоналлоҳ фотиҳа мегӯяд. сураи ёсин Азиза Каримова мегӯяд. сураи таборак бошад. вақте бисёр мегира апаю фею ба ухели уқаб қизиқ намета. фею алҳам мегӯяд. сураи ихлос дунёи забонҳо мегӯяд. аҳсан табрик субҳоналлоҳ фотиҳа мегӯяд. мошаллоҳ табрик додарҷон. қадамҳои суханҳои беҳтарину саволи беҳтарин ҳамаро ҷавоб додӣ. мошаллоҳ табрик. бақара 1 нуқта мегӯяд. не уже тамом. сураи ояталкурсӣ. шӯхӣ дорум чизои муфид. фею мегӯяд. ура субҳоналлоҳ табрик. илми исломию дунявита худованд зиёд бештар бигардонад додарҷон. раҳмат апаҷон админка. зинда бошед додарҷон. аҳсан мошаллоҳ беҳтарин додарҷон. худованд кошки ҳамаи ҳамин ҷавонои ҳамин ҳозира ҳамихе савол ҷавоба иштирок кунанд. ҳамихе барои рост ҳидоятшон кунанд. суол пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд ки ҳар касе ки ин намозро ба ҷо биёрад дар зиммаи худованд аст. манзур аз ин намоз кадом намоз аст? намози вай намози хуфтан. намози бомдод фею мегӯяд. намози бомдод дунёи забонҳо мегӯяд. азиза бомдод мегӯяд. субҳоналлоҳ бомдод мегӯяд. 1 нуқта баса субҳоналлоҳ кияй рости гап марам нашнудам. таҳаҷҷуд мегӯяд фею. сураи хуфтан намози хуфтан бошад. ё намози хуфтан ё намози пешин. аҳсан табрик устод бомдод. мошаллоҳ муаллим бомдод беҳтарин. табрик муаллим. мошаллоҳ табрик. апаҷон азиза бале субҳон. апаҷон азиза бале субҳон. алҳамдулиллаҳ. суол кадом сураҳо барои рафъи сеҳру ҷоду нозил шудаанд? сураҳои ояталкурсӣ. гуфтам бобои домулло. аввал ман гуфтам бобои домулло. бомдод дар чизи ман ки омадагия? якум дунёи забон омадагия. баъд азиза омадагия. баъд субҳоналлоҳ омадагия. намедонам ака ман кадоме савол гуфта ҳамон чӣ мекунам. масалан сураи нос фалак субҳоналлоҳ мегӯяд. 1 нуқта ихлос мегӯяд.
بازی در وای افیر دیدم همون با عزیزم میگه 36 لایک سلام علیکم سوزی خوبی اوچا جان و علیکم السلام زنده باشی بچه جان رحمت برای لایکت افیر تکشتی با کی بابا جان بچه جان قل هو الله یک نقطه بس است میگه الحم قل هو الله قل هو الله فیوم میگه یک نقطه یاسین میگه شما سیوم مده نشون داده بدین سبحان الله میگه ای مفید میگه سوره بقره فلق ناس دنیای زبان ها میگه احسن تبریک سبحان الله درست ناس فلق انا دیدی بریدی با سبحان الله دادر جان تو غم نخور اگر یک ترم چی دیرتر جواب داده باشی یک ترم دیرتر جواب این زتای چند سوال چیش دیگه الحم قلو اعوذ بربین فلق قل هو الله فیوم میگه سوال سوره کوتاه‌ترین قرآن کدام است این اتینا من اینجا آمدگی که یکم نگفتم یک نقطه بس است میگه او را سبحان الله میگه دنیا زبانو کوثر میگه فیو این اتینا میگه همین کوثر این اتینا هر دیشب نیسته من فقط این اتینا میکنه که سبحان الله کوثر میگه معلم تبریک فیو میگه راست فیو راست میگه قل الله قل هو الله میگه شون قل هو الله میگه احسن تبریک استاد کوثر است همین کوثر این اتینا هر دوش یک نیستن معلم تبریک ماشاءالله بهترین بله هر دوش یک هستن معلم تبریک بهترین ماشاءالله سوال مردی خود به خود گوید که من فلان زن را گیرم اون زن طلاق اگر با من ازدواج کند چی می شود یا برگه سوال مردی که به خود گوید که من فلان زن را گیرم اون زن طلاق اگر با من با اون زن ازدواج کنم چی می شود حرام می شود یعنی که درست نیست سوال مردی که به خود گوید که من فلان زن را گیرم اون زن طلاق اگر با من با اون زن ازدواج کند چی می شود طلاق می شود حرام می شود نه یعنی که چی خیلی نفهمیدم سوالم نامی سوره کوثر است پجان ها من فقط اینا تاینا میگم شوخی طلاق یک طلاق حساب می شود یک نقطه میگه طلاق یک طلاق می شود شان طلاق می شود میگه سنت حلال الحمدلله سبحان الله میگه احسن تبریک شون بله طلاق می شود احسن تبریک شون بله طلاق می شود شون تبریک ماشاءالله بچه جان تبریک سوال درست جواب طلاق نمی شود چون که حالا وی رو نگرفته است دنیای زبان ها میگه سوال بعد از قرآن بهترین کتاب کدام کتاب است حدیث ورا من بریدم بچه جان بریدی بله بچه جان ماشاءالله تبریک کتاب حدیث میگه سبحان الله صحیح بخاری دنیا زبان ها میگه 4 کتاب از شام میگه فرض عین فیوم میگه کتاب بغدادی قاعده بغدادی من کتاب قاعده بغدادی میگم اول حرف یاد میگیری با 36 لایک ادمین بیزدن السلام علیکم ایشو بیزده اومد و علیکم السلام رحمت شمال دادر جان خوش آمدی می ندار من خوش کلبسز شمال یخشمسز اگر در نیت 3 طلاق باشد بخوری یک نقطه بس است میگه کتاب قاعده بغدادی یا کینت ندرست گفتم спасибо и вам тоже спасибо что к нам зашли صحیح بخاری یک نقطه میگه الحمدلله شمال میگه رحمت زنده باشی دادر جان خوش آمدی شمال زریات دین باشد فیو میگه استاد تبریک صحیح البخاری است
صحیح بخوری دنیای زبان ها ماشاءالله بهترین تبریک نیست. ما نیست تبریک میگیم با شما که سوال درست جواب دادیم. دنیای زبان ها ماشاءالله بهترین خداوند علم دنیاوی آخر چیتونه اسلامیتونه بهتر زیادتر گرداند و درکای پش دروزیت روژیم سه شمال میگن تبریک شون میگه رحمت دنیای زبان ها میگه صحیح بخاری حدیث نیست میدون مولا سبحان الله میگه تبریک معلم فیو میگه. سوال پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرماید که من سه چیز از دنیای شما دوست میدارم. چیست؟ نماز خواندن، روزه گرفتن، نماز روزه و زکات. زن خوشبویی نماز. صحیح بخاری حدیث است. یکی همون حدیث در کتاب جای گرفته است که سبحان الله مفید میگه. زن خوشبویی نماز دسترخوان زیبا میگه. نماز روزه خاکساری فیو میگه. دسترخوان زیبا میگه زن خوشبویی نماز. دنیا زبانو رحمت فیو میگه. کو بگو کدامیمون درست گفتیم؟ و فکر که معلم درست گفته. احسن تبریک استاد. بله درست زن خوشبویی نماز. انا ماشاءالله معلم تبریک ماشاءالله بهترین معلم جان یک تا احسن تبریک استاد. بله درست زن خوشبویی نماز مفید میگه. زیبا جان خوش اومدی. زیبا جان اپس و سلامتی خوب کارکات سازن خوش اومدی. زیبا جان فرزندکات سازن خوش باشید. اپجان فیو دسترخوان زیبا ما سلام اپجان علمانی و علیکم السلام خواهر جان قندم دسترخوان زیبا خوش اومدی. باز یه باری دیگه سوال دختری ابوبکر صدیق که همسر پیامبر بود چی نام داشت؟ عایشه رضی الله. رسول لطیف میگه عایشه. دنیای زبان ها اسما میگه. یک نقطه عایشه مادر میگه. سبحان الله عایشه مادر میگه. دسترخوان زیبا اسما میگه. که کدومون درست گفتیم؟ کو بنویس مفید که جا شدی. وریانت ها همه برو آمدن. احسن تبریک اکای رسول عایشه رضی الله میگه. رسول لطیف تبریک دادر جان مبارک شود. بهترین دادر جان بخشش سوال خطا فهمیدم. عایشه رضی الله. دسترخوان زیبا 38 لایک. زنده باشی دسترخوان زیبا ماشاءالله بهترین مفید. سوال جوابای اکد چی نمیشه واقعا قبول نمیشه و با فکرم که برای که من خودم برنده ایم. ماشاءالله تبریک دادر جان ماشاءالله بهترین. همه کسا خوش آمدین. تا سوال دادن خوش آمدیتون کنم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم کدام صحابه رو برای دعوت به اسلام به سوی مدینه فرستاد؟ ابوبکر. درست گفتم یا که درست گفتم؟ مفید دادا جان خیلی میشوه استاد 100% چیزای مفید میگه. نه درست. ابو هریره سبحان الله میگه. عمر حضرت عمر مفتونه سلام اپش چخیر شما و علیکم السلام الحمدلله سواز خدا باش به خدا که سوزی کورکوت سوزه خوش اومدی خواهر جانم مفتونه. نه درست. سبحان الله زید میگه. یک نقطه زید میگه. رحمت خوبه ماشاءالله خداوند همه وقت سوز خوب باشه. خواهر جان قندم خوش اومدی. یک بار دیگه همه کسا عزیزان دل خوش اومدین. دلناز جان جبی امینا بیلول میگه. سبحان الله. با فکرم که زید است. با فکر من عمر گفتم نادرست گفت. آبم بیام.
не нодуруст 39 лайк кати напаш не минутотон буд шидаст апаш не ҳоли хоҳарҷон айкуҷо не ба худо мусъаб ибни умар мега мусъаб ибни умайр ё умар усмон мега субҳаналло муаллим мега мусъаб ибни умайр субҳаналло усмон мега савол шумо ки офаридааст ва ба вуҷуд овардааст худованд моро офардааст ба дунёи ҳастӣ овардааст бачаҷон ё ки нодурун чанд соат мондааст ҳоле ма 1.5 соати дигар мондагӣ ма ба фикрам ки 1.5 соат камтаракам бигӣ мешавад мусъаб ибни умайр устод мошалло беҳтарин табрик бале ибни умайр муаллим беҳтарин мошалло табрик муаллим буриди худованд офаридааст фею мега бале моро худо ба дунёи ҳастӣ офаридаасту бале ба вуҷуд овардааст дар батни модармон аллоҳ офаридааст субҳаналло мегам аллоҳ офаридаасту модар ба дунёи ҳастӣ баровардаймон аллоҳ офаридааст суол қаҳрӣ то чанд рӯз ҷоиз нест то се рӯз субҳаналло то 3 рӯз мегам апажон бо мега устозум нагин ҳо ба худо мара чанд бор мега ту мара устоз нагӯ и дига хелай охи ҳами худованд ба дунё меовараду модар худованд ҳастуд мекуна модар ба рӯи дунё ба дунёи ҳастӣ яъне ки мебурорад ай батни худаш апаҷон ба монетизатсия 150 соати дунёгар мондааст апаҷони олмонӣ як бор дигар нафаҳмидам апаҷон ба монетизатсия 1500 соати дигар мондааст апаҷони олмонӣ не ман намедонам монетизатсия не соатам ҳам камондагия яъне кам соат намерасам 4000 шиданда 3 рӯз фею мега аҳсан табрик субҳаналло 3 рӯз мошалло субҳаналло додарҷон табрик апа олмонӣ ба нагуфтинда ӯ 7 евро чӣ меорад дар ҷои шумо да ӯ 7 евро додарҷон чӣ мешава ҳичам намешава бо як чира мегирӣ ҳамун як чӣ меган 6 дона кола ҳамун як пачкаи кола мешавад тамом дига ягон чӣ намешава суол кунияти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам чист кунияти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам чист амин аҳмад не нодуруст да ӯ 7 евро чӣ гирифтем чӣ гирифтем ҳамун чек просто сёмка карданда чӣ мешидагане сёмка мекардам ҳамун песта чека монданда чӣ хариданда мисол сёмка мекардам медидена як хелош хеле нағз намебинанда сёмка мекунӣ нағз намебинам барои қа сёмка накардам абулқосим дунёи забонҳо мегам маълим мошалло ба худо ҳам илми дунявитон ҳам илми исломитон беҳтарин буда мустафо субҳаналло мега мустафо аҳмад абу ҳурайра падараш бошад аҳсан табрик устод дуруст абулқосим ана диди муаллим охир мегум устоди мегум не устод нагенум сол дар синни чандсолагӣ пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ба шаби исро ба меъроҷ рафт дар синни 32 солагӣ бошад субҳаналло 50 солагӣ мегӯяд 35 солагӣ фею 27 мегӯяд
احسن تبریک سبحان الله 50 درست قند تبزن دادر جان تبریک سبحان الله تبریک دادر جان درست سوال جواب درست هنگام تولد پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرشته ها تا چند روز نگاه و بین کردند پیغمبرمون رو یعنی 52 است دنیای زبان میگه 52 است در 4 روز باشه در 40 روز سبحان الله 3 روز میگه فیو 40 روز میگه 7 روز میگه فیو من 4 روز گفتم 9 روز در مفید در جان 9 روز یا که 4 روز بچه گی جوشیدی؟ همه 4 کسی نجدر نکه دیگه هیچ کی نیست که بینویسه احسن تبریک ماشاءالله درست 4 روز ای انای خیا برک خیرت سوالی جواب مرا بعد چی کیرا میگی مرا میگو یا که امینه مادری پیغمبر و پیغمبر صلی الله علیه و سلم چند روز شیر داده است تبریک پجان زنده باشی رحمت الله سبحان الله میگه 7 روز ما میگم 9 روز یک چند روز دنیا زبان ها میگن یک چند روز من 9 روز میگم سبحان الله 7 روز میگه احسن تبریک سبحان الله 7 روز میگه ای ماشاءالله بهترین دادر جان تبریک جواب درست 7 روز بوده است استاد خندیده مفید کی باشد خدا با شکر یا الله یه آدم ها جوشیدن آز سوال جواب تمام شد آشا میکشیم سبحان الله رحمت میگه رسول لطیف ماشاءالله میگه سوال دادن زکات بر مسلمان در کدام سال فرض گردید چندم هجری را نمیفهمیم من یادش مهم نمیفهمیم هجری 610 سبحان الله 610 میگه ایقا آدم که جوشیدن این نمیدونم 610 یا که سبحان الله 610 میگه نه نودروز من همینجا پجان زنده باش خواهره که پس ساعت های شما بوشیده گه دسترخوان زیبا دسترخوان زیبا یا سوال بتون ساعت دو چیدگی هسته یا نیست یا بگم سوال دو دادم و یادم برو اومده بختم 605 باشه که مفید دادر جان نه حالی اپا جان چند بالا بگیم بابا که پدسکست که بته نه حالی اپا جان اما خواه کدام شما چیتون باشده سبحان الله مفید خندیده راست یا پدسکست که بته یا بارد بته که در یک قصوال نخواه یا پدسکست که هم نشوم اگر 4000 شو با من چی روی میکنی یا که 4 زیاد شو که ساعت 4 زیاد شو با مانیتیزاتsia و افتریزاتsia چی روی میشه با خدا با من خواه کدام اشما کشوده شده گه خواهر جان
خیر دوستان گرامی، همان 1 ساعتی که باید افیر میکردم در افیر شما گذراندمش. حاضر کمتر کار دارم، کمی کاری حساب کتاب از جای کارم انشالله باز وقت یافتم میدارم. ای رحمت الله دادر جان و شما خیر باشد. دادرک اپش خوش آمد. یک بار دیگر رحمت الله برای دستگیری، برای بهترین سوالا و جوابا را جواب گرداندن معلم بهترین. میگم با میگه که مرا استاد نگین، انا که ایراستی استاد معلمی بهترین، خطا نمیکنیم دیگه این سخن نزن که مرا استاد نگین. رحمت الله برای دستگیری دادر جان. باز یک بار دیگر خوش آمدی و خوش باشید دادر جان. یکش اگر افیر نکشی مرحمت کارتون تمام شد بیاین. از چورنی روی کنید خوب می شود اپا جان. کیره چورنی روی کنیم؟ اپا امانی من جوشتا نویستم شما دا دیر می روه. برای بایم بزه باید سویازه چیه باید شروع کار نکرده. خیلی خوشحال شدم که وقتم را با شما گذراندم. زنده باشید دادر جان. ما نیز همچنین سوال و جواب بهترین سوال جواب اسلامی دادرگی وقتی آدم خوش میشه و وقتی آدم چاق میشه نسترینش ساز میشه یعنی که خوشحال میگردن. استاد هزار رحمت که امروز با ما سپری این روز را با ما سپری کردید. خیلی خوب گذشت. الله از شما راضی باشد. خوشحال هستم که در 1 ساعت یک منفیت برداشتیم. ماشاءالله در یک ساعت همه سوالا رو قریب که معلم باور کنید همه سوالا قریب جواب دادید. یک تا که همین 2 طرف به فکرم چی کدگی پراپوسکت کدگی تمام. اپا جان من 4000 میشوم. بعد خودش نشون میده پدر ضعف روی میکنه 3 شک دارد همش پر میکنه سوال میده جواب 4500 زیاد شوه. بعد به خدا 4 گفتیم من خواه کردم با میگه که ما در 4 مونده باشم. چی حیران شدم برام گفتم که 4 استغفرالله خود در 4 مونده باشم. احسن تبریک اکای رسول. بله 1 هجری مفید میگه سلامت و سربلند باشه. معلم شما سلامت و سربلند باشه. با یک بار دیگه خوش آمدید. رحمت برای دستگیریتون، برای جوابهای بهترینتون معلم جان. زنده و سربلند و خانه آباد باشین. سبحان الله. چی سوالی کنه؟ رحمت معلم به شما با زیباجان شبهای رحمانی به من برار پیام میده. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. خوش آمدی. کی سوال عایشه صدیق از پیغمبر صلی الله علیه و سلم چند حدیث روایت کرده است؟ دادر جان سبحان الله الحمدلله نام تام باور که ماشاءالله بوده. نام تام به همین جوابات ارزنده دادر جان. یپش احسن تبریک سبحان الله ماشاءالله 1210 درست. ورا شما هم سلامت و سربلند باشه اپا جان. فریو منت دارم خداوند از شما راضی باشه اپا جان. با شما هم شبای رحمانی. اپا جان آلمانی من از افیر نمی برایم، فقط در کامپیوتر حساب کتاب دارم. افیرتونم میمونم رفتن میگیره و سوالهاتون گوش کردن میگیرم. شما سوال جواب کردن گیرید من گوش میکنم. رحمت الله زنده باشید دادر جان. برای دستگیری با میگم که زنده و سربلند باشه. می ندارم ای همه شما از شما نیز دادر جان از عائلتون می ندارم که در افیرای ما وقت خودتون دریغ نداشتین اشتراک کردین. زنده و سربلند و خانه آباد باشین تا پیریتون یک جایه باشین و کشه پیر شوین و نبیره و ابیره و کبیره و چبیره را ببینین دادر جان و خواهر جان عزیز گرامی. شبای خوش و خوابای رحمانی اگر که خواب رفتنی باشین. سوال ابو هریره از پیغمبر صلی الله علیه و سلم چند حدیث روایت کرده است؟ ای چند بالا بگیم بابای دومولا. رحمت پجان ادمی نمیدونم که خیلی شکر همیشتم. ای ماشاءالله خیلی نگو دادر جان ماشاءالله بهترین. میگم که احسن رحمت به پدر مادر که دنیا آورده علمی دنیاوی اسلامی داده. ای چند بالا بگیم آمین آمین فریو میگه آمین آمین. دنیا زبان ها میگه آمین آمین. رحمت به پجان آلمانی می ندارم. من نیز از شما می ندارم. عاله خوبترین و بهترین از شما نیز من می ندارم.
ای 5000 بالا بگیم. 830 اکی میگه 5965 تیپک میگه نیم نداره 5650 سبحان الله میگه 5040 یه 5045 نه نادرست 5040 هم نادرسته 5350 همین سوالا به خدا داده بگی 5959 سبحان الله میگه 6500 فعلی میگه 600 5300 300 چند 5300 5365 5341 35 نمیدونم چی شد 5336 نه درست 5340 نمیشه بگم 35 خیلی باشن نگیم که 35 همه 335 350 سبحان الله نزدیک اومدیم 353 با نیسونده و پجام قریب یفتیم نه ندرست 333 سبحان الله میگه 370 5370 نه نادرست 5000 5366 اپل نزدیک اومدیم 71 5369 سبحان الله میگه 5368 دسترخوان زیبا میگه 5367 68 گفتم نمیگه اپا امانی نزدیک آمده 67 5366 اپا امانی نزدیک آمده 5366 5369 هفتاد بالا 5373 75 73 75 سبحان الله 5375 میگه دسترخوان زیبا 5375 میگه سبحان الله 5377 میگه ای پای علمانیه خیلی بگو یا چه تیز اقلان هو بگو 5378 ابا چند اقلان اهمیت هم نه هو بگو یگون رقم نمون همه را گفتیم سبحان الله 5379 72 گپ میکنی اوست اگه قلن در گوشی ما بگو مفید دو در جان اخلا چریز نمیشه وای خیلی اگون که در گوشی ما بگو 1372
5379 75 رسول عجیب میگه 5378 گفتم آخه من چند بار گفتم نگفتی 78 گفتم هفتم پنج 5378 سبحان الله گفته 5380 سبحان الله گفته ای سبحان الله 5382 ای مفید نه که باور کنی اقلا عینوات پایون بگو 80 پایون بگو یک تا بالا گفته یک تا پایون اپای آلمانی 5381 5381 بچه همیشه مگر نبگو مگرم که خودت بگویش احسن سبحان الله 5374 نو درست انا دیدی تبریک دادر جون ماشاءالله بهترین بالا میگه 77 ده میگه بیا تا پایین با سوال تینکو سبحان الله 582 دستخوان 5381 گفته او را تبریک دادر جون ماشاءالله بهترین کشتم خدمت گفتن اپل مونیس 73 75 نشانو 74 نمیگن همرا بگو سوختم حقم کاک شد دیگه هستمون باور که دیگه حرف نمون همه را گفتید توبه کردم خدا 6 سالگی 6 سالگی میگویم یا درست 6 سالگی یا چند میگه 6 سالگی سبحان الله 6 سالگی میگه اخی 6 سالگی میگه اینه چوی نه درست در سین 12 سالگی در سین 4 سالگی نه 4 سالگی نه اپل مونی سبحان الله 5 سالگی میگه اخی در 4 سالگی میگه سبحان الله 7 سالگی میگه سبحان الله 8 سالگی میگه اپا جان 100 پیش باید رنگ چی؟ اپا جان 100 پیش باید رنگ 100 خشوی و چند دلم گم زده 100 خشوی گفتم رحمت خواهر جون عزیز مایلش اپا جان فیو اپا جان المانی گریون نوشی جون گرینو نوشی جون ای رحمتی الله تشنگی دا سوختم بخدم سبحانه تبریک احسن ای 5 سالگی تبریک دادر جان ماشاءالله جواب درست گفته ای 5 سالگی دادر جان پس که جو شدی سبحان الله تبریک سوال امکای پیغمبر صلی الله علیه و سلام کی ایمان آورده بود کیها هستند دسترخوان زبا میگه 5 سالگی ایمان آوردگیش ایمان آوردگیش رحمت اپا جان زنده باشین سه کس میگه نه کیها هستن میگه یعنی که ناموش نبگیم یه رقم شمانه من بگم ای یک تا 100 می نویسی اخی حمزه عباس قاسم سبحان الله میگه قاسم درست است قاسم درست است بهادر با سیلکش قطی در اومد خوش آمدی بهادر دادر جان
دو تاش درست یک تاش نه. Значит قاسمش نادرست است که دادر جان. حمزه عباس ابو هریره این استفاده ابو هریره. سلام علیکم اپا و خواهران یار و برادران مهربانم همه کسا سوزیم انشالله. و علیکم السلام. الحمدلله همه کسا ما سوز خوب بردن بقوت هستیم. تجه شما سوز هستی خوب هستی سلامتی دو خوب خوش آمدین. عباس حمزه درست یا تاش دیگرش گفتم که قاسمش نادرست است. ابو طالب و علیکم السلام و رحمت الله. چیزای مفهومینه نادرست سوال پیغمبر صلی الله علیه و سلم کی ایمان آورده بودند که ها هستند اکر رسول هستند اکر رسول هستند نه همینجا بودن ابو طالب نه عباس حمزه با ابو هریره سر حرف شب بگو که مفید سر حرف شب بگن با سبحان الله میگه سر حرف شب بگن راست میگه که خیلی پدسکس کنه تجه شکرانه الله زنده باشید تجه خوش اومدی برگه سر حرفش می آخرش هم بگو ابو سفیان نیست مگر نه سر حرفش میاد میگه رسولت چی بود آخرش هم می مطالب نه آخرش هم میاد میگه مؤمن نه مؤمن بود کی بود نیادم برو مده نیستم هنر بته برادران و مادران از شما خواهش نواری کمک و مادر و سبشست کنید تا دیگران هم بینند و کمک کنند مادر رو خوش آمدید دادر جان هنر و طبیعت ساز زیاد خوب کارکات سازن خوش آمدید دادر جان یک پش سبحان الله ابو طالب مطالب کردین کو موبایلش هم بگو تمام بر اکی بهادر برای چی؟ ماشاءالله دادرک چند سوال چیزای مفید رحمت به پدر و به این دانش خوب بود ماشاءالله بهترین به خدا سبحان الله بهترین سبشه ساهوی شبم میمانم مکه هنر مفید میگه سلام علیکم و رحمت الله برادر اپا خواهرا سازین خدای سلامتیتون خوبه انشالله و علیکم السلام الحمدلله ساز خدا باشید شما خوب هستین شما تجه ما هم کسا خوب هستیم خوش آمدید در جان عزیز و گرامی عباس حمزه باباش سیومش ختون بودین عباس حمزه باباش دو تشک گفته که اون سیمش گپ بپی همون سیمه علیکم بر سلام شام تیوه فیو میگه خوش آمدید دادر جان شام تیجه بهادر هزار چی بده که نه نادرست آمین آمین رحمت اپای فیو ما هم بسیار خرسندیم که چنین انسان‌های به مثل شما قدردان داریم الله تمام خوشی های زندگی رو نصیبتون گرداند بله آمین خواهر جان عزیز شما نیز بهترین شخص هستین و بهترین زن هستین و بهترین مادر هستین خواهر جان خوش اومدین برگه ای ماشاءالله مبارک شد اکای بهادر تبریک
هزار شده یا که چی من نفهمیدم. هزار مبارک شوه قند بزن دختر جان، زنده و سربلند باشی ماشاءالله. اینا با قلای بلندترین سزاوار گردی دختر جان. هزار گپه اینا میلیون شوی دختر جان ماشاءالله. خرسند شدیم انشالله که به نزدیکی ساعت 6 و به نزدیکی ساعت هم بود میشه خدا خواهد. رحمت دختر جان فیو میگه آخی سیمش ختم بگین بابای مفید ها همون سیمش بگه این دختر جان بوده شیفت سیمش نوبتی تو کرد. اخی درباره توحید سوال ته اخی میگه رحمت بهادر میگه مبارک اکای بهادر شام تیجه میگه اپای فیو سلامت باشید مفید میگه ایقا یاد گیرم ایقا یاد گیرم کی پگو دو خبر چی جواب میتونم نگو به خدا خواهر جان سبحان الله. این میازن خمیگه میگم در کلام نچی باز همینو داد سوال متن ایودم همش میبره میرم. مقاوم حمزه عباس انا دیدی اما کوش اما کوی پیغمبر ممکن در سوال در قبر از انسان از چند چیز سوال میکنه. از سه چیز دختر جان. از سه چیز دینت کیست، کتابت چیست، خدایت کیست. یعنی که بنده کی یک کلوچ بتینه پا از زنده باشی دختر جان صدقه سرت کلید نه کلید بگه داری بولو. درست گفتم دختر مفید یا نه؟ از سه چیز نیم دو درست. از سه چیز سوال جواب میکنم که بنده کی کتابت چیست. سبحان الله میگه ای پنج. حمزه ابن ابو طالب عباس ابن ابو مطالب تیجه میگه جان راست. سه چیز درست کدام های اون چیز بنده کی میشه کتابت چیست. امت کی بنده کی بنده خدا. کتابت چیست کتابم. دینت چیست دینم اسلام. امتی کی امتی پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم. بنده کی امتی کی در دهانت چی فیو میگه. نماز دین کتاب. سبحان الله میگه نماز دین کتاب. اپای آلمانی تبریک خیرت یا بر رحمت یا برات تبریک می رحمت با شما نیست دختر جان. خیرت در دنیا چی نمیشه ما عذاب نمیکشم اگه یفتم. از عمل سوال میشود هنر و طبیعت میگه چیزای مفید. من همین رو کودکام نشون دادم. ولی ما رو کودکام همیشه میگم فقط میگم که همین اول بدونین تبریک اپا جان زنده باشید یا بر خیره خیره رحمت به شما نیست. یکمش فیما افو امرته در کجا صرف کردی. یکمش فیما افو امرته در کجا صرف کردی. اخی میگم یکم میپرسن که من ربو پروردگارت کیست. سوال من دینوک دینت چیست. من نبیوک پیغمبرت کیست.
وای خدای بزرگ مهربان، خداوند در دنیا زبانمون برو کنه یا الله مهربان. نه برادر اخی، این حدیثی که شما میگین در قبر نیست مفید میگن. اپا جان رحمت کلام به شما و به اشتراکچیان و به دودرکم ماشاءالله. رحمت به شما نیز خواهر جان عزیز که شما نیز اشتراک کردین، شما نیز به سوال و جواب جواب گرداندین. رحمت الله برای اشتراک، برای لایک، برای سخنهای بهترینت، برای دعای بهترینت خواهر جانی. خندم کدام وقتی افیر کده اگر دیدم میام افیر میکنین و نه. من یکم بار راستی گپ، من یکم بار شما را دیدستم. بسیار وقت کی میبینم تون، معلم میبینم تون. من خیال میکنم شما مرد هستین به خدا خواهر جان. این حدیثی که شما گفتین از قبر وقتی که انسان میخیزد نه قدمش رو میموند که الله از 4 چیز سوال میکند. سبحان الله. سلامت و سربلند باشه، اپای فیو خوابهای رحمانی الله همیشه نگهبانتون باشه. خواهر جان خواب نمیرین؟ یا ای بخدای بهادر هزار شده گفته دیگه برومد برف کو. این بهادر اکی یافتنش قین. اپا جان ما قنه میدرم افیراده و نه در فقط کی میبینم تون؟ معلم ده میبینم تون. در قبر سوال جواب های همه مونه آسان گرداند. آمین آمین دو درکتش. سبحان الله. خداوند زبان مونه قبر مونه روشن گردانه، زبان مونه برو گردانه یا الله مهربان. این همی حدیث های چیزای مفید میگه. همی جمع همه هزار شده که قناتر نزده نکرد. همینجا در کم کمی که های های بگو خیلی. آمین آمین. ماشاءالله بهترین دادر جان خداوند همه منا زبانمون برو بگردانه یا الله مهربان. در دنیا نمیگه که ساعت چند کدی ساعت چند شی، نه که اینه میرم پیش عربا. انا بگی دیگه آخه میروی یکون گم میگه میفهمی یا نه کو یک سخن کم. سال بعد از وفات پیغمبر رو آزاری شکنجه سخت دادن. برگه سال بعد از وفات پیغمبر آزار و شکنجه سخت دادن. بعد از وفات که پیغمبر رو آزار و شکنجه سخت دادن. مفید ایباره خون هستین. امکش چنم داره نامش رو فراموش کردم. مطالبه که امکش نه مفید ایباره خون هستین. حمزه سبحان الله. حمزه میگه بابایش پیو میگه، امکش میگه بهادر، امکش میگه سبحان الله. حمزه میگه فیو بابایش میگه. من امکش میگم چنم داره نامش رو فراموش کردم. مطالبه عذاب و شکنجه سخت دادن. همه امکش قطعی خیش توروش قطعی جروحوش یک نقطه. حمزه میگه هنر و طبیعت اکای بهادر سوزی میگه هنر و طبیعت دادر جان خوش آمدی. یک نقطه خوش آمدی بهادر دادر جان خوش آمدین. حمزه امکش بود. یک نقطه میگه حمزه امکش بود. این همون حدیث برادر. هنر برد رحمت خودت سازی بهادر میگه. نه حمزه نادرست. اما کشتنم داشت مطالب بود. کی بود؟ همون نیست. چیزه مفید کدام مدرسه را خوندین فیلم میگه. اخی اکم اوقا عربی را نمیفهمیم اخی میگه. اما کش عباس سبحان الله میگه. هنر و طبیعت خوب مکه میگه.
تولی پی اما یا اما کش نامش فراموش کردم غمش میداد کو دینا هیچ به گردن نگرفت قطی زنش اپای فی مدرسه خوندگی نیستم اپای فی مدرسه خوندگی نیستم هر جو خوندگی باشه نباشه تو در جون بهترین ماشاءالله قایل کردی پدر و مادر اعتراضی باشه احسن به پدر و مادر دو در جون اپای فیو تبریک احسن ابو طالب است من مردم ای گفته را نگفتیم که نومش چیه نومش چیه ابو طالب گفتم مطالب گفتم چون چی گفتم ابو لهب باشد گپ دادگی امکش تبریک خواهر جان مبارک شود گفتی فهمو خداوند علمت از اینم زیاد گردن خواهر جان تبریک ماشاءالله بهترین ابو طالب بوده سوال جواب درست گفتی سوال پیغمبر صلی الله علیه و سلم در کدام سفرشون با بحیره روحانی نصرانی ملاقات نمود وستوک مفید کتاب رو نمیپرسن وستوک خوش آمدی خواهر جان سوز نه سلامتی سوزن خوش آمدی بولگه اپای فیه امید رحمت مفید میده سوال خیلی خوند باید بولگه میخونم سوال پیغمبر صلی الله علیه و سلم در اون سورش با بحیره روحانی نصرانی ملاقات نمود بگه ایزاریاد موزیک کپوت میشود در کجا کتاب را نمیپرسن اپای وستوک مفید میگه رحمت اپای آلمانی پو پاسکاس کردم این نرد خواهر جان من نیفتم همون گفتم نامش نیفتم پاسکاس کردم چی بود در خواهر جان در قبر وستوک میگه احسن تبریک دوشنبه سفری شام یک نقطه در راز به سوی شام یک نقطه میگه در گور سنت پتربورگ میگه الان دین رسول کتاب وستوک میگه الله دین رسول کتاب ها اپای وستوک در حدیث های صحیح اومدگی هستن که مفید میگه شهرشان دوشنبه تاجیکستان خوش آمدی رحمت اپای آلمانی چی رحمتون گفتی بختا نفهمیدم تبریک سفرشان یکون سخن خوشرود گفتم چی مفید نویس انتظار وستوک میگه کدام ده کلی در کار خواهر جان وستوک کلی در کار بشه باید کن خوش آمدین همه کسا عزیزان بی حدیثه میآید که مفید میگه همین سگو را در مگزین دیدم ترسیدم بزید نگاهم کردنی در کدوم مگزینی خواهر جان خریده رفتی چی؟ این سگو روز توم میخورن تا سگوی چی را من نفهمیدم سگوی آدمی یا که سگوی چی؟ سگوی ایرستی با من پلک بودو اپا پلوک چی تراکتور مفید محمد بخاری این قدر صحیح
صغیره‌ها چی مفید محمد بخاری اینقدر صحیح فورم جمع قدر نویسنده مادرزاد کور بودن یا که نه دوشنبه میگن افسوس پریود کنون واستاد میگه من ربک پروردگاری تو کیست ما دینوک دینی تو کیست دینی تو چیست من نبیوک پیغمبری تو کیست مگزینای مگنیت اکران تلفن تو نه میگم سگا را گفتی ها سبحان الله یا نگاه کردم به خودم سگا را دیدم عقلم نگرفت سگا بو میگم در مگزین باشه چی باشه کتاب بی نازل شد کدام کتاب این значит نوتوغری ها بستاب میگه دلنو صبرین جان بچه 11 کسا انتخاب شدنی خوش آمدین همه کسا خیلی با میکوبم دوام تیم دوام تیم تماشا ما تماشا دارم باستاب میگه پلاک یعنی کوالده پلاک امام بخاری نمیدیدن یک مادرشون به نهایت در حقش دعای بسیار میکردن یک شب مادرشون در خواب میبینن حضرت ابراهیم در حقش دعا میکنند میخیزد که چشمانش بینا شده است امام بخاری رو گفت خانم امام بخاری نمیدیدن یک مادرشان به نهایت در حقشان دعای بسیار میکردند یک شب مادرشان در خواب میبینند حضرت ابراهیم در حقش دعا میکنند میخیزند که چشمانشان بینا شده است بخاری رو امام بخاری رو یعنی که کی میره عربو را نگیرید از سن پتربورگ خونواره همون چی را قپیده من رسیه اومده بودم دکومنتوم تمام شده بود یک روز در بیرون قطعی دخترم رو بازی کرده بودم که خسورم گفت سگا اومدن نفهمیدم میگم شوخی دارن سگ نیست با اشاره کردن میلیز بازم را گفتستم که سگای آدمیو که سگای چی راست مفید دوشنبه تاجیکستان میگه سوال جوانترین مرد در هجرت مدینه منوره کی بود؟ بله برادر دوشنبه مفید میگه زید سبحان الله میگه حضرت علی رسول لطیف میگه نه نادرست ابوبکر عمر میگه دوشنبه تاجیکستان عمر ای به فکرم ابو هریره سبحان الله میگه ابوبکر صدیق فیو میگه مرم ابوبکر گفتم چون کدوم عمر باشه ابوبکر باشه دوشنبه قریب یافتی حضرت عمر ابوبکر باشه علی عثمان عمر رضی الله کلان بودن عثمان ابوبکر عمر عثمان حیدر عثمان خیو میگه سبحان الله عثمان میگه بچه حضرت عمر چی نام داشت
سلام شبنم مرادова و علیکم السلام شبنم مرادова خوش اومدی. سو سلامتی خوب برکت دادن خواهر جان. بچه عمر نمیدونم عمر چشتی عثمان نیست، علی نیست، عبدالله سبحان الله میگه عبدالله. سوزن خدا بشکر الحمدلله. سوز خدا که سوز نه سلامتی خوب. وستوک زید میگه کلوچ هسته شبنم مرادова بله هست. اپا علمانی بچه حضرت عمر چی نام داشت؟ نه بچه حضرت عمر رای گفتم. احسن تبریک سبحان الله. بله عبدالله. وستوک سعد میگه من حوزی پخشی مستقیم میرویم هنر و طبیعت. سبحان الله تبریک دادر جان ماشاءالله بهترین ماشاءالله. پدر و مادر راضی باشه ای تو بچه اوچه خدا نگهبان. سبحان الله جواب دادین با سری هر میشه بین یا نه. شبنم مراد میگه تبریک سبحان الله فیو میگه پیغمبر خدا صلی الله چور دوتا فیو میگه دوتا رحمت اتا جانم. سبحان الله شبنم اینجا جایی همین وامپیرویه. نه نادرست. وستوک 5 یا 6 بود. اپا فیو تایی دیگه بالا بگیم چور آخی ما گفتم نگفتی. سبحان الله چور گفت نگفتی. سبحان الله تبریک احسن چور تا شو بگت مرا نمیگو چی نمیکنی. سبحان الله چور تا ماشاءالله بهترین دو در جامعه گفتم اول. سبحان الله زنده باشی. سیرکه ما شبنم وستوک میگه سیرکش موندگیه. تبریک ماشاءالله دو در جان بهترین سیلکوه بولو تا دلیت خواهر جان اگر بختمتون سو پیغمبر صلی الله علیه و سلم ابتدای دعوت خیش را از کجا آغاز نمود؟ از مدینه. مدینه منوره از خود. فیو میگه از خود. من میگم مدینه منوره یعنی از اویله خود. سبحان الله میگه از اویله خود. نفهمیدم اپایمانی اگنه چه میگفته قبولش میکنه. نه استغفرالله. همینا بودن یا جواب دادن ماشاءالله بهترین اینا ما یاد میگیرم. خدا بشکر انشالله. نفهمیدم ایره خواندم آبونه شوین 640 شوم شبنم مراد میگه نه نادرست. عربستان دعوت از مکه سر شد. رسول لطیف میگه کرتای ملی السلام علیکم و علیکم السلام. کرتای ملی خوش آمدی. سوز سلامتی خوب فرزندکات سوزم خواهر جان قندم. تبریک احسن. بله از آیله خود. تاجیکستان اپای آلمانی ای تاجیکستان سبحان الله تبریک فیوم میگه او را سبحان
الله میگه شبنم من شما بودم تو میگه من در شما بودم شبنم سو پیغمبر صلی الله علیه و سلام از کدام قبیله بود واسطه هاشم میگه فیو عرب میگه کرتای ملی مدینه میگه قبیله عرب بود سبحان الله میگه احسن تبریک اپای واسطه بنی هاشم درست واسطه خواهر جان تبریک جواب درست هاشم بوده واسطه دیگه همون قرناس بینی کی بوده چی آزیبا میگه خدای مهربان ماشاءالله بهترین سوال و جواب شد خدا عمرت دراز کنه مفید داده جان قبیله قریش میگه رسول عتیق فیل تبریک وستوب میگه کرتای ملی اوبونه شوید شبنم مراد و میگه خواهر جان اگر من شما در نباشم ما در بشویم من انشالله که بعد افیر دستگیرید میکنم شبنم جان یک طرف هاشمی دویم قریشی وستوب میگه قبیله قریش رسول عتیق میگه سوره که برای تلاوت کننده شفاعت میکند کدام سوره میباشد وستوب میگه ملک سبحان الله ملک میگه سوره تبارک فیوم میگه احسن تبریک اپای وستوک ملک میگه تبریک خواهر جان ماشاءالله جوابی درست گفتی وستوک خواهر جان امین رحمت اپای آلمانی سوال اولی مهاجره مسلمانان به کدام سرزمین بود انا می سوال به خدا فقط میده ملک انیق کنید کدام سوره بود فیوم میگه 637 شبنم من کرتهای ملی میگم من دیلی تنهایم ادمین فهوا خوش آمده خواهر جان مفید درس های سوال و جواب شما یاد گرفته استیم دو باره به خدا ماشاءالله بهترین اپای فیلو چی خیلی نفهمیدم نگرو بودن وستوک میگه حبش وستوک میگه انشالله که بهترین میشه در پای وستوک مفید میگه حبشی رسول عتیق میگه خدای مهربان داده جان خداوند بزرگ مهربان ماشاءالله بهترین چشمت نرسه سبحان الله مدینه میگه کرتولی 1058 میگه سوره ملک میگم با نام دیگر میگیرن فیو میگه احسن تبریک پای وستوک حبش درست ماشاءالله تبریک خواهر جان درست گفتین سوره حبش بوده یک حج یک بار یک حج ها سوره ملکی تبارک شه نمیدونم وستوک میگم یک حج یا که نادرست گفتم داده جان سبحان الله دو میگه سم پیده افیر چسبید یک فضیلت دیگه این است که اپای آلمانی تبریک احسن ولی یک تا انا دیدی آواز است یا نه یک فضیلت دیگه این است که کسی که هر شب سوره تبارک بخونه از عذاب قبر نجات مییابد
با حدیث صحیح پیغمبر صلی الله علیه و سلام اومده است که اپای المانی تبریک احسن بله یک دو سبحان الله میدونم ما در مو اصول بود تست نویستن در واستاک میگه افیر نچسبیده اپای المانی همون سنگ پتربورگ من فریب کرده ایستاده که ترا بگیره عربو ببره بچه همون عربو رو چید رود سفیده سوز شد میگه تبریک پجان ادمین که آواز هست ای زنده باشی رحمت الله خیره 2 سوال شدن در همه 4 ساعت افیر در 10 ساعت افیر 2 سوال جواب دادم ایمان چیست؟ ایمان دین ایمان اسلام است ایمان دین است ایمان همین ایمان یعنی که مسلمان بودن تا اظهار میکنیم ایمان نداشته باشی ایمان شرم پورا کرده بگیم ایمان چیست ایمان شرم است یعنی که شرم داشته باشی ایمانت سخت باشه شرم داری تقوا میگه سبحان الله شرم و حیا شخصی ایماندار فیو میگه شخص ایماندار شرم و حیا نه نادرست کلمه آوردن سبحان الله میگه ایمان به زبان و دل تصدیق کردن یک نقطه میگه ایمان یک نعمت است که هر کس ندارد الله به هر کس نتید نه نادرست خدا رو یکا و یگانه گفت ایمان ما یعنی که پیغمبر داریم خدا داریم ایمان داریم شهادت گفتن سبحان الله میگه شهادت گفتن ترس از خداوند فیو میگه ایمان اقرار کردن بر زبان و تصدیق کردن بر دل یکا و یگانه الله ماشاءالله بهترین خواهر جان تبریک جواب درست گردونده ماشاءالله یک نقطه تبریک خواهر جان کلوچ گاز نیست نه گاز و کلوچ بته که بگو گاز و کلوچ بته بگو که من اکو سوالهای شما سر شد نه تقوا گفتسته بوده مفید میگه سر ایمان کلمه طیبه است یک نقطه تبریک سبحان الله میگه ای وی ما یک بار جواب نوشتم که سر ایمان یعنی که گفتنه بوده که سر ایمان چیست و ما کلمه طیبه یعنی که توبه طیبه تشکر عزیزان یک نقطه میگه سؤال تنی ایمان کدام است تنی ایمان کدام است تنی ایمان یعنی که پاکیزه بودن نه درست تقوا جوابش واسطه میده ایمان آوردن یعنی به خدا یکا و یگانه روزه یک نقطه میگه نماز خوند نماز روزه و نماز یکی نماز او تقوا خوزی میآید سوالش مفید میگه تبریک کنه 1100 شدم ای ماشاءالله 1100 یا که تو دمی عربا بجای رفت گم به درک شد که 1100 شده ماشاءالله تبریک 1100 یا 1001 این 100 دادم دیگر اگه جمع کردی بچه شرم و حیا سبحان الله میگن این نادرست کلمه شهادت واسطه میگن این نادرست روزه و نماز گفته‌های ملی میگه سوال تن ایمان کدام است تن ایمان یعنی خدا رو یکا و یگانه دانستن شناختن کجا ده همه عربو
اپای آلمانی تبریک احسن بله 5 وقت نماز خوندن است انا دیدی خیلی ماشاءالله بهترین خدمت با تبریک میکنیم ماشاءالله تبریک اکای بهادر بله تبریکش میگم من یکی این 100 تا دیگه را یک جو جمع کرده میگم اکم افیر بکشم ادیم یعنی بهادر برام خیلی شدم اپا جان من روم که مده ساعت 12 و 5 سحر با بر وقت خیر دادرها و خواهرانی اپاها با همه شبای رحمانی رحمت الله خواهر جان عزیز و گرامی به شما نیست رحمت الله که در افیر اشتراک کردی وقتی خرید نداشتی خواهر جان شما یکم بار اومده به افیر ما قدماتون بالای دیده آش نخورده میروی افسوس سوال و جواب تمام نشده شما آش نخورده میروی به رحمت برای دستگیریتون برای جوابهای درستتون برای تشریف آوردن در افیرتون میندارم خواهر جان زنده و سلامت و سربلند باشه خوابای رحمانی و شبای خوش این سوال چه خیلی بود من نفهمیدم سوالت خودشا تبریک اپا جان یاد میکنه ای زنده باشید و در جان اپاش رحمت با شما هم خوابای رحمانی مفید میده چوپا چوپ ستبی اکنون پدکیست کردم که مادر ای زنده باشید رحمت الله گرم را بگوی در امان الله شبای شما هم رحمانی بود یک نقطه میگه پای بستک 4 کتاب خوندگی نبود نچید ما از هر کتاب سوال میتیم مفید میگم سوال شهید قرآن کردای ملی میگه سوال شهید قرآن کیست شهید قرآن همون نفرانی است با فکرم که شهید قرآن کیست سوال برگ ایمان کدام است برگ ایمان روزه و نماز نه با فکرم روزه برگ ایمان یعنی که پاک بودن خدا رو یکا و یگانه دانستن و پاک بودن ایمان آوردن به خدا یکا و یگانه اما سیلکما او کنی اپا کدام سیلکتا با اکا چوا اودش کنم که اول ما سیلکای ترمه بینم که چی سیلکه های ای بهادر دادر جان یه سوال دیگر میتونم بیده همیجه دایی خیلی اول که سوالی ما اود کده نمیتونم بهادر دادر جان ما اگر چی کنم 300 سکونده میشوم فقط 300 سکونده تمام دیگه اگون چی نمیشوم خودت نمیتونی در بالای همون صورت دست بمون بعد اودالیتش کنم یگون جواب من درست شد یا نه مفید این یک نقطه میگه روزه برگ ایمان کدام است خدا رو شناختن خدا رو شناختی نه درست بزنش 500 اپا نه خیلی کنو بچکم و یا تمام موند هیچ بر ندارم برگ ایمان برگ ایمان ببین چی بود برگ ایمان سطر حجاب این اپا یک نقطه با فکر 4 کتاب خوندگی با فکرم 4 کتاب خوندگی مفید من یگان کتاب خوندگی نیستم غیر از قرآن به زبان روسی و تاجیکی و بخاری به تاجیکی من علم ندارم بستک میگم برگ ایمان یعنی به شرم و به حیا بودن فهمم پای بستک فکر کردم همه کتاب ها رو خوندگی مفید میگه نه من خوندگی نیست مفید من قرآن تجوید خوندگی مفید یک نقطه میگه به شرم و به حیا بودن مفید نادرست ستر و حجاب نادرست ستر و عورت سبحان الله ستر و عورت میگه مفید جای گپ نیست بستک میگه
من شما را اپای 5 فکر کردم، اپای 5 گفته بودم که 4 کتاب خوندگیم. مفید سوالای جوابای گفتگیم همه شایدم برو ما چون چی گفتم نگفتی که ها یا نه. نه ندرست فهمه اپای بسته. چی بود سوال؟ برگ ایمان کدوم است؟ برگ ایمان روزه نماز یا که پاک بودم. من اسلام یک استاد از مدرسه داشتم، یکی پیشش میرفتم، از همون آموختم. یک نقطه میگم فهمه پیوستم. چی بود سوال؟ تقوا. سوال برگ ایمان کدوم است؟ نه همه گفته است بود. روزه، نماز، بهترین پیام، ستر عورت، تکیه به خدای یکا و یگانه. همتون پناه الله باشین. شبهای رحمانی باز آینده سوال جواب میام انشالله. ای دو جان تو میروی ما یگون تمون لیش نما نمیدونم سوال جواب. تقوا میگه سبحان الله. تبریک احسن ماشاءالله. بهترین اپای وستا تقوا است. تقوا سبحان الله. کجا میره ای برکتی؟ سو کدام پیغمبر است که به پدر و مادر تولد شده است؟ عیسی. موسی. بابای مفید یک کشور باز میام. مفید یک کم حدیث از خاطرم برو ورده بود. چی بود؟ یک نقطه آدم میگه سبحان الله. عیسی میگه سبحان الله. آدم میگه عیسی یا موسی. عیسی به فکرم. به چی تول شدگیه؟ به مادر گفتی؟ به پدر و به مادر. استغفر الله. به پدر و مادر کیه؟ آدم. خداوند از خوب آدم وستوک آدم میگه. سبحان الله. انتظارتون بکار شدین تشریف بیارین. مفید میگه وستوک نمیگه. اپای یک نقطه تبریک احسن آدم است ماشاءالله. بهترین خواهر جان تبریک. یک نقطه جواب درست گفتین. حضرت آدم بوده انشالله. بابای مفید سبحان الله میگه آدم تولد شدگی نیست. وستاد میگه آدم تولد شدگی نیست. کدام حدیث اپای وستاد؟ مفید میگه سبحان الله. انشالله. خدا حافظ. رحمت الله دادر جان. رحمت برای تشریف افیر، برای دستگیری، برای جوابهای بهترین که همه جوابها را در همین مبین جوابها با فکرم یک تاشا نگفته یا که 2 تاشا. ماشاءالله بهترین. خداوند پدر و مادر از شما راضی باشه. خوابای رحمانی. شبای خوش دادر جان. سوال کدام نماز بر منافق وزنین است؟ این سوال جواب دادن یا نه؟ اپای سوال کدام نماز بر منافقان وزنین است؟ خفتن.
سلامت و سربلند باشی اپا جان یادمیگر رحمت شما را زنده باشی دادر جان رحمت برای دستگیری میندارم دادر جان خداوند پدر و مادر ایتروزی باشه خدا نگهبانت باشم تولد نه ایو پیدا موجود بگیم سوستر ای وستو میگم و اگر پیدا میگفته که سرز همون چی میکردیم ما شنیدم بومداد بومداد به فکرم اینمی حدیث میگه نپیوسته اینمی اعمال بایی همین اعمال بنیاتی وسط بله وسط خفتم گفت ای بامداد گفته من خفتم گفتم دیگه یگان جواب نیست بامداد تغریه با کدوم بامداد تغریه میگه با کدوم از نیت خوب وستوک میگه از نیت خوب اپا جان نگویم گفتم این نکو میگو من خواهر میشم تو زنده باشی ای خواهر میشه سبحان الله ماشاءالله بهترین خواهر جان زنده باشه خداوند پدر مادر اعتراضی باشه خواهرک یا پس زنده و سربلند باشه نه چی با ماشاءالله بهترین خو مرد باشه خوزن باشه بهترین از نیت خو با خفتن واسه میدن بالا را بخون نگفتم آواز بیر تو خواهر جان نگنه واسه بومداد حضرت آدم یک نقطه گفتگیه پای یک نقطه کدام حدیث پای وستاک نه کدام نماز وستاک توله می شده بالا را نیستی که روز کبه چطا بجاکم نیستی که شما ختم بینه مفید و در جان بین که یک نقطه را بین که وستوک اومدگیه اینا چیزای مفید سوال داده کدام نماز بر منافق وزنین است وستوک گفتگه که بومداد من شنیدم با گفتگه که بومداد بومداد خفتن سبحان الله بومداد اک وستوک هم میگفتی خفتن مرا میگفتی سبحان الله چیدن نمیگن خوبه بگین وستوک میگه که اپا یک نقطه نیست بالا را دیدم مرم دیدم نیست رحمت اپا جان الله از هممون راضی باشه خدا حافظ با شما نیست خدا حافظ خواهر جان زنده و سربلند باشی خوش آمدی با یک باری دیگه کدام وقتی افیشید مرحمت همه وقت برای شما زیلیون سویتافور سول نماز پیشین در سفر چند رکعت است 2 رکعت 2 رکعت اپا جان وستوک چون نمیگفتم اسمسی من نرفته است چی بلوی نیومد بعد وستوک نوشتگی بودم نه دمرم نیست مفید میگه دمرم نیست رسول لطیف 8 رکعت میگه سبحان الله 2 رکعت ایلی 4 رکعت میگه نه مدام نیست اپا یک نقطه احسن تبریک سبحان الله 2 رکعت چو مرا نمیگوی 2 رکعت گفتم مرا نمیگوی سراغ سبحان الله خواهر جان نگفتی یک نمگر ماشاءالله بهترین خواهر جان انا دیدی 2 رکعت بوده تبریک خواهر جان پس حاضر را دادر جان میگفتم انا که خواهر جان پس زنده باشی 2 رکعت درست سخنتون نه مدام نیست اپا یک نقطه مفید میگه یکم بومداد بعد خفتن یکی از خوش بومداد اکم منی تو پایم قبول کنی من کم کم ای ماشاءالله بهترین نیست بهترین خواهر جان احسن
تبریک سبحان الله 2 رکعت مفید میگه، 1 نقطه 2 رکعت میگه. عطای وسطاق شما را گفتم که مفید میگه. سوال: آیا انسان میتواند به یک طهارت بله میتواند. بیا بر ما بگم بله میتواند. نخونده بیا که بخونم سوال: انسان میتواند به یک طهارت 5 وقت نماز را بخواند؟ بله میتواند. سنیم خیلی بو خوبه وسطاق میگه. رحمت جان از این که زنده باشی. من نمیتوانم. وسطاق میگه زنده باشید خواهر جان، ماشاءالله بهترین. سوال: آیا انسان میتواند میتواند مگر سنت خونده نمیشه در سفر مفید؟ رسول وطیب وسطاق پجان یک خیلی بچه ها خواستن در و گپ میتن در باره همین. بله راست میگه خواهر جان، هر یک نماز با طهارت هست. بله میتوند سبحان الله میگه. آواز من نیسته چیه؟ مرا نمیفهمین شما چی بلو؟ بله مفید در جان با 5 وقت نماز با یک نماز چی طهارت میشه. اپا منی یا تلفن ما دوره یا شما در رقیب موندگی. ما دیگه سوال ده میگذارم. شما سوال پیشنهادی را خوندستین؟ نه ما جواب دادم. بله گفتم میتواند در 5 چی نماز خوندن. گفتم با یک طهارت میتوانم. ها میتوانم. وسطاق هم گفته این سبحان الله را هم گفته. آواز پسته میگین با نویستمونه که میتونه. بله سبحان الله. اپاهات همین جان گردن میزنین، فقط میزنین. احسن تبریک اپا آلمانی. خیرت بر زنده باشی. رحمت الله به شما دادر جان که سری ما را وای کردین، آرام کردین. معنی سری ما را آرام کردین. زنده و سلامت باشی دادر جان. خداوند همه وقت هم خیلی سوال و جواب شود که ما را به همین سوال و جواب چی کنی بود. ای دنیا ما را چی کنی خبردار کنی دادر جان. بهترین رحمت اپا جان وسطاق سبحان الله میگه. بله ما همه جاییم انشالله که اولش که خداوند و بعد که نمجه اپات هستن انشالله که زیغ نشنه که اپات. سبحان الله. بیا فقط انمی افیر تو ساعتاش 4000 شیدن ما همه جاییم. وسطاق میگه بعد 4000 با چیکار میکنی؟ با بعد 4000 کجا میره وسطاق خواهر جان؟ بعد 4000 بگو با او کانال دیگریش میگذاریم. وسطاق چه کردی تو؟ هیچ کانال پیش رفته است یا نه؟ اکای رسول سنتو چی خیلی که هست همه خیلی میستد. اینجا سوال در فرض بود. سوال: قیامت در چی روز رخ میده؟ روز جمعه. مفید شما فرض ننویستید. ما را همه میگن ما پوستمون پوستای خرش. راست به خدا این ما را بگوینم میگن با ما هیچ وقت عقیب نمیزنم. این کرد انیق رفتم پجان بابای مفید. خدا نگهبان همتون باشه انشالله. میام پجان باز. رحمت الله زنده باشید. نه ای سوال فهمو بود که سوال فرضه. رحمت الله خواهر جان به شما نیست. خیر که این سفر که عمیق باشه. نه که سفر عمیق دوی چپاتی پیچت میتونم برای خواب بزن. زنده و سربلند باشی. رحمت الله برای دستگیری، برای جوابهای پوره و عمیقت ماشاءالله. پدر مادر اعتراضی باشه. خداوند نگهبانتون باشه. خوابای رحمانی بکاشتین با بیایه مفید میگن. در سفر نمیخونم
غیر از سنت بومداد وستوک میگه فهما رسول لطیف میگه وستوک راست مفید میگه اپای آلمانی تبریک احسن بله روز جمعه چند سوالشی 4 سوال شده ماشاءالله کم کمکی سوال اسونک راستی افتیستمی بله راست سنت ها را میخونیم سال اولین کسی که به ابوبکر سنت یاد میگه عمر حضرت آدم میگه وستوک حضرت آدم میگه عمر یا ابوبکر من هم سوالی آسان دادستم که قزقمند شویم وستوک کی میگه آدم میگه شاید که بسیاری ها در سفر سنت نخونند در این سوال نادرست میفهمند رسول لطیف میگه همین نمازها را سنتاش در سفر میخونیم همین با حاجی میرزا گفتگی که اگر که در سفر هم باشه اگر شرایطون 100% باشه باید نماز را بخونه و این شرط نیست میگه که شما نماز چیم ابوبکر پیش اونو آدم نبود دیگر خیلی شاید واسطه میگه ابوبکر پیش اونا آدم نبود دیگر خیلی شاید اکای رسول سوال ما را گوش کن جوابای ما را تیوه ماشاءالله خوش آمدی در جان شیرین سخنم ساز خوب سلامتیت خوبه خوش آمدی سازین خوبین همه کسا الحمدلله و علیکم سلام مفید با روی کنم حاضر کی من پیرود کرد که در جا جلب روی کنم بختاور میگه الحمدلله ساز خوب رحمت شما ساز همه سازین مفید میگه سوال اول کس کی بر عربی سخن گفت چی کس بود خوش باشه اپجا پیغمبرمون سوالو بوده آخه این زبان عربی را فرشتگان میدونن یکم بعد علوم بعد حضرت آدم بعد اصولش نمیدونم وستوک میگه همین سوالا در بای دوستان شدگی بود افیر دوستان ده دوستان خوش آمدی وستوک میگه پدری محمد پدر پیغمبرمون نه پای وستوک او عرب نبودن مفید میگن سلام علیکم ادمین اپجان سازین شما اصلچه و علیکم سلام خوش آمدی خواهر جان الحمدلله ما سازیم اصلچه خدا که ساز سلامتیت خوب کورکوت سازم خوش آمدی التماس کسی سبشست داره ویدیوی مرا سالمونه یک اکا پاسپورت گم ابراهیم سبحان الله میگه سبحان الله میگه خواهر جان رسول لطیف اسرائیل میگه وستوک اپجان سلام سازین خوبه اصلچه میگه سبحان الله قریب یافت اینشه سبحان الله ابراهیم میگه یعقوب پسر ابراهیم باشه اکای رسول تبریک احسن بله اسماعیل هستن تبریک دو در جان رسول لطیف تبریک ماشاءالله جواب درست گفتیم سلامت باشین ادمین اپجان خوش آمدین همه کس عزیزان دل یک نکته ادریس میگم سوال پوشیدن چشما در نماز نه جایز نیست مکروه است در جای نما میگم مکروه است سوال پوشیدن چشما در نماز حکمش چی مسافر جواب در نماز حکمش چیست مسافر از
астуна таснубо аст ё ҳаром аст, макрӯҳ аст чи аст? Макрӯҳ баха салом алейкум асалча мега админка макрӯҳ астай гуфтай, расул латипов макрӯҳ астай гуфтай, дӯстон ҳаром аст ака, дӯстон теве гуфтай як нуқта макрӯҳ аст гуфтай, дӯстон алейкум салом мадин гуфтай макрӯҳ гуфтай субҳоналлоҳ. баха кани мадин асалча гуфтай апашка кулуш наметен якта метам чи ба садқаи сар дина калид ай шумо админ ҳами смс рафтеста як нуқта мега смси ки админ ҳами смс рафтеста ина тира дивестам хоҳарҷон алейкум салом асал мега акай расул машалло табрик апай олмонӣ табрик макрӯҳ ҳастай раҳмати алло як тамона бугу дӯстон чи ба мадин нести аҷина дӯстон теве мега сол дуои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ки буд дуояи оиша буд номуша фаромӯш кард не оиша не астағфируллоҳ чӣ ном дошт астағфируллоҳ ки гап зада буд якум бо арабӣ восток мега дӯстон тева созен хубен мега муфид бахаҷон мон иста чи вай нома мемонам ҳеҷ кас намешиносам асалча мега медонистам муфид коф илтимос ҳамира просто лайк монем касе сообщеса дора сообщеса мона дӯстон тева мега ҳазрат исмоил буд аввалин касе ки баҳодур гуфта хандида муфид ҳалима буд расул латипов мега ҳалима буд мешава алҳамдулиллаҳ соз хуб раҳмат дӯстон муфид мега то исмоила кадом забон буд ба восток мега не нодуруст оиша нодуруст оиша омина як нома аҷоиб дошт вақту фаромӯш кардам ҳалима шеър медод восток мега як нуқта ҳалима мега не мега нодурустай худованд ҳамаи беморонро шифо диҳад омин муфид мега якум ҳарфша биген субҳоналлоҳ мега марам аз ёд бировардам ба худо ҳар ами эфирод ами савола метам не нодуруст якум ҳарфша бигӯ меқати буд ба фикри ман ҳар забон буда пайвастод баха куҷо рафти асалча мега унаму дуо додум ку бихоне номуш ҳаст воҳу дуои тира мо дар киҷо бирем сувайба мега як нуқта баха брат имода паделица кардум баҳодур мега сувайба як нуқта мега баъд ҳазрати одам бо кадом забон гап мезад муфид ако ғамбуд метим мехоҳам будону васток мега худованд ҳамаи беморон шифо диҳад дар куҷои дуотун бобои муфид субҳоналлоҳ мега здаюс восток мега админ апаҷон вай ки имрӯз гуфтен ҳоло дар эфирам мегӯям вай ламишаро зан ҳаст или мард вай мард астай хоҳарҷон
مقصد خیلی که حضرت یعقوب قنانی بودن وارم همین خیلی مفید میگه شفا وستاک میگه نه نادرست با نویستن نو بایی کردم نپای وستاک تبریک احسن بله شفا شفای کامل گفتی ها سوال چی بود؟ دویه پیغمبر بودن؟ شفا نوشتم نگفتی حلیمه صدیه نبود و یک نقطه میگه شفا نوشتم نگفتی بسته میگه ادمین اپاجان مرد همه زنک ها را غم میکرد ای مرد با زنک مرد زنک غم میکرد کیره میگم همون مرد زنک ها را غم میکرد او غازی مرده آخر زمان یک خیلیش باور کرد سبحان الله خیر شب فهم نه حلیمه سعدی نبود مفید میگه سوال اولین حافظ کل قرآن کیست؟ محمد صلی الله علیه و سلم. یک نقطه میگه پجان ایلوی در یادگیر شفا بله حضرت پیغمبر من رسول لطیف میگه پای یک نقطه تبریک ماشاءالله بهترین یک نقطه درست گفتی خواهر جان کتاب زبور به کدام پیغمبر نازل شده است وستوک ها میگه نقطه یک نقطه ها موسی میگه حضرت داوود رسول لطیف میگه نه نادرست او اما سوالایی که ما عمیق ندانستم دو بود وستو میگه اکای رسول تبریک احسن بله داوود بود میگه صدای سید سلام علیکم و علیکم السلام خوش آمدین این نه به فکرم داوود بود وستو میگه سوال بزرگترین معجزه پیغمبر صلی الله علیه و سلم چیست صدای خوبین الحمدلله خوب هستیم خودت خوب هستی خوش آمدی صدای سیاد اپای بستاک حضرت داوود بود بله چیزای مفید میگه ادمین اپاجان امروز به حد گپی بزیب گفتن دیگر وپشه نمیدروم همین افیرو با برای گپی یک بودم درو مدم همون اشتراک کردیسته بوده افیرو روسیو یک نقطه قرآن میگه رسول کمتر دیر کردم تبریک وستاک میگه صدای سید رحمت اپا جان زنده باشید و درک اپاش یه بار دیگه خوش آمده اپا یک نقطه تبریک احسن بله قرآن میگه در وقت پیغمبر شده است دین اسلام پیدا شده این بله در افیرها هست به خدا 610 یک نقطه میگه سال 610 اپای یک نقطه تبریک احسن بله 620 610 نیستگی کن 620 میگه کدومش درسته 610 تقریبا 620 رفت بست همون را گفتم کدومش درست باشه که ما بدونیم 610 ماشاءالله بهترین خواهر جان تبریک بیچاره یک نقطه هم حیران شده که چی با 620 تبریکم کرده با 620 نوشته
سوال قرآن چند نام دارد؟ 4 تا، 6 تا، 5 تا یک نقطه میگه. 4 تا یا 6 تا؟ اپا یک نقطه تبریک احسن. بله 5 تا، 5 تا دستوره بالا. کتاب قرآن فرقان. ماشاءالله تبریک خواهر جان. یک نقطه به پیش. فراموش کم اوسوش بخشش یک نقطه میگه. کرال یوتیوب 4 تا میگه. سوال نام های قرآن را گوییم. قرآن کریم با قرآن فرقان. کتاب قرآن فرقان. ناماش بگه بایدم. 3 تاش توغری، 2 تای دیگهش یابید. 7 1 4 کتاب. سه تاش توغری، 2 تای دیگهش یابید. بخدا مریم با یک گریه داره. یک اسپیت میکنم، یک نمیکنم. اکا همش ما را نمیدونیم. دانستگی منو جواب میده. ای ماشاءالله بهترین خواهر جان. این سوالای تمیتی، جوابای تمیتی ماشاءالله بهترین. تنزیل یک نقطه بس تنزیل باشه میگه. ادمین اپا جان من همینجا کلیم الله هست وستاد میگه. بعد چی نامش قطعی میدروی اصل خواهر جان؟ بله ما میفهمیم. اپا یک نقطه بهترین که جواب دادستین وقتای بیکاری تونده. بیکاری چه؟ بیچاره گودک شبی میگه گریه داره. و همون گودکش با سوال جواب ده چی داره. ماشاءالله خواهر جان خنده. وستاب میگه کلیم الله هست. اپا یک نقطه توغری، یک تای دیگهش. یک تای دیگهش مونده. یک تای دیگهش ای وستاب درست نیست. ما دارم قرآن در خانه با کلیم الله. وستاب میگه در یادم نامده است. نه اپای وستاب نادرست. کویا با این کودکای من خواهم بیدار. بخونه شما. خدا مهربانه. چرا پراپسکت کردم؟ های تبریک اپا یک نقطه سورتش یفتین. سلام ماما. و علیکم السلام. فدیا جونی اوچه سو سلامتی خوب کاراکاس داده.
خوش آمدی سازی همه کسا الحمدلله همه کسا سازیم خودت سازی فعلیه جون چه ساز سلامتیت خوب کاراکات سازن خوش آمدی بچه جون یکم قرآن دوم فرقان سوم ذکر چهارم تنزیل پنجم کتاب مفید میگه به شوخی در بالای کتاب کلیم الله نویستگی خودش قرآن با سه لفظ وستا میگه و علیکم سلام خوش آمدین فیدیابای مفید میگه السلام علیکم من اومدم آیله پیتر میگه و علیکم السلام خوش آمدی خواهرک قندم سو سلامتیت خوب بچه جانت سوزه خوش آمدی خواهر جان عزیزم بچه جان تو چه خیلی سو سلامتیت خوبه کاراکات سوزم بچه جان کم دروی دیگه سوز است یا خیلی سلامتیت خوبه ویلا سلام اپا جان اصالچه میگه پای بسته کلیم الله نیست کلام الله نویستگی در کتاب شما مفید میگه میشه آچه جان کیره چور میکدی کنی چکیره نکدم با کیره چور میکدم هیچ کیره چور نکدم کنم علیکم سلام سوزن خوبین انشالله اصالچه اولی توجه میگه کلیم الله ترجمه مفید میگه او با فکرم در شکف وستو میگه بعد این چیه وستو میگه اولی پجان من بخه امروز در افیرتون بودم کنم شکرانه الله سوز رحمت اپجان خوش باشید اپجان من رحمت زنده باشید شما خوش آمدید با خدا گپ زدگی را میگن مثل حضرت موسی که کلیم الله میگن چه یعنی با خدا گپ زدگی مفید میگن یک دودر او که دودر با ها میدانم اصالچه آیله توجیک در پیتر میگه آیله اپجان نامی شما چی اصالچه میگه نامی مرم آیله اپجان و علیکم سلام خوش آمدین اپای آیله سوزین خوبین تنجین درستین بردمین با قوتین مفید میگم مرا میگه ما دیزلایک میمون کدام میشه بوری ما کدیان اویلای توجیک سابرینا میگه اصل تو خودت کیم وابشیتا اصلچه تو خودت کیم وابشیتا یک نقطه میگه سؤال از 114 سوره قرآن کریم کدام به بسم الله آغاز کردگی است مفید قرآن نیکیم درونش مرم خریدم گفتن ایرم نام قرآن بین آدمو را سابرینا پجان تا چند فرزند داره مخفی نباشد اگر اپا یک نقطه سوزی اپا فیدیه میگه توبه یک نقطه میگه شکرانه الله سوز رحمت دادرجان شما سوزین خوبین انشالله اولی توجیه میگه فیدیه دادرجان خوبین انشالله یک نقطه میگه شکر سوز رحمت دادرجان یک نقطه میگه یک نقطه من رنگ شما برین آدم اصلچه میگه من 97 سال یک فرزند دارم اصلچه اولی توجیه میگه سلام از دوشنبه شهر با غریبان و علیکم السلام خوش آمدی سهراب وطن افتاده جان سو سلامتیت خوب کاراکات سوزن خوش آمدی خیر هر کس هر چی میگه پای وستوب یکی با دلیلش نام قرآن 5 تا از مفید میگه من بار سوم که این افیر میدروم اصلچه میگه 44 لایک زنده باشی سهراب دادر جان خوش آمدی بار دیگه سوال جواب ویران نکنین دوستان عزیز یا چیزا یاد گیریم وستوب میگه سابرینا پجان میشودین من 2000 اپا میشودین میگه علیکم سلام خوش آمدین سهراب آیله توجیه میگه میشه و الحمدلله سوز خوب رحمت اپای آیله مفید میگه من برای آدمان فهمیدین آدمان ما نگفته شما چینین خطانه نامتونه پرسیده استیم که من بر این آدم فهمیدیم آدم ما نگفتیم شما جینین خودتونه نامتونه پرسیده استیم که اگه شما رو میگه اصل جان که یعنی که نام اساسی حقانی چه رنگی که نشموزی اویلای توجیک است
سوال داده که نامتون چیه تاوتون چیه. این خواهر جان اونا به همون چیز باید کرده که نامتون چیه، یعنی که معرفی کنی خودتون. خواهر جان اصل جان یا پا خواهر جان سوز خوبی پیتر سهراب وطن میگه زنی مردی و خی یک نقطه میگه یعنی که زن هست یا مرد هستی. اپای بستوب سوز خوبی سهراب وطن میگه سوره توبه رسول لطیف میگه اصلچه شما را میدونم میخونه نه ویلای توجیه میگه سوره توبه باشه. بستوب میگه یک نقطه من نامم مدینه سالی تولدم 2000 در مسکو اصلچه میگه سوال فضیلت علم در کدام سوره اومده است مفید میگه فهم یا الله مهربان. نغز رحمت شما سوزه خدا انشالله اولای پیتر میگه سبرینا پجام بله من میخونم اصلچه میگه توبه درست گفتن سوال پیشینه را اپای یک نقطه مفید میگه در سوره اخلاص رسول لطیف میگه یک نقطه پجام با چی سوال اصلچه میگه هم میدانم کجای تجه میشین خواهر جان اولای توجه میگه دوستان میده چور نکدین اوچه جانم بله او را مربوط چور نشکدگیم دادر جان درباره بچه جان درباره سخن که سری ما ویران میشه شما خو نداری بهادر میگه نه ولی اگه جو خو مود 9 ساعت 10 شده اپا جان کلوچ مرحمت خواهر جان اپا کلی گپای قلف و کلیچه میتون بگو او خدای یگان است خدای یگانه است چیزای مفید میگه دیگه جواب اصلچه یک نقطه میگه خدای به نیاز است مفید میگه مزم گریخت ره ده خواهر جان به یک عذاب اومدم به دوشنبه را سهراب میگه نه زاده است و نه زاده شده است مفید میگه ای وای کشش گده سوال گده پریویت کشمر شید واسطه میگه سبرینه پجان طرف 82 میکرورایون میگه اصلچه و هیچ کس او رو همتون نیست و هیچ کس او رو همتون نیست مفید میگه شکر ساز سهراب دادر وستوب میگه پیتر ها سهراب فهما ایلای توجیه میگه اصلچه یک نقطه گفته خندیده اکای رسول در سوره اخلاص پیدا شد فضیلت علم یا نه نویستن مفید میگه سوال فضیلت علم در کدام سوره اومده است سوال اومده که سوال فضیلت علم در کدام سوره اومده است ها فهما خواهر جان تجه روم مهمونی میروم ایلای توجیه میگه سبرین جان شما ای کجای دوشنبه اصلچه میگه فتیحه میگه وستاک سوره فتیحه میگه سوال فضیلت علم در کدام سوره اومده سبرینا جان ما انتظار شما میشویم اپا جان اصلچه میگه ما شکر ما اشاری دیگر اولی توجیک میگه نه نادرست مفید میگه ما مانده شدم امروز خوجان رفتم اومدم تگه دم میگیرم سهراب وطن میگه سوره اخلاص تقسیم شما سهراب تقسیم میزنین یعنی که میگه سهراب ما ترکو را قطعی عربا افریقانو هم مرا خوب کردن اکه بسر ما رو مده خوب کنیم اونو گرد نیست بابای بهادر بایله تاجیک خندیده ای ما تاجیکیم دادر جان همه را فریب کردیم ما را فریب کردن نمیتونیم خوش آمدین همه کس عزیزانی دین وریان میمونم بقره نام فرقان نور اقرار سوره بقره یا بقره یا فرقان یاسین الجدال توبه قصص یا بقره یا نه ادمین اپجان من کمتر پس با می بیامگر نیست خواهره که اپر زنده باشی اصلچه تجکه اومدین شیدین مرم قطیتان مهمان بریم قطیتان تشکیل لی باشه من تیار خواهر جان پیتر من را فراموش نکنه واسه که میگه سهراب وطن است میگم نه نادرست در یاد اومد او در بود ای سوال ها ای سوال همش بدن
میگه در کلامو نمیشنه ها تاکسی میزنم خجان دوشنبه که میگه سورا وطنم میتونم اوچه جان بفهمم برای چی او بسیار گناه کدگه بچه جان تو میگم که نه دیگه درباره باش سوال و جواب نکو بیا در همین وقت سوال و جواب نامی همه را نگی بچه جان کو بای شما را کدوم شعری علا را بگم که خواه تو بره یگان که مرا بازی دنی ممین کارم نمیکنم اپای وسط تبریک احسن بله مجادله آیتی 11 در ماشاءالله خواهر جان تبریک وسط زنده و سربلند باشیم نه که در کجا گفتگیه این نفهمیدم فاتحه گفتگی مجادله هم بهترین خواهر جان تبریک جواب درست گفتیم گپ نیست سهراب اولای تاجیک سوال دعوتی پیغمبر صلی الله علیه و سلم چند سال پنهان بود تئوریتون ببینین اصل چه مهمانی در اولای تاجیک میگه الله میگم شما را شمایان به خبر الله نویسن در کار همیاره هر افیر میبیم با ازیاد میره و بله خواهر جان هم همیاره نویسن در کار تاکسی به پول خواهر جان تشکیلی باشه شید سهراب وطن میگه 3 سال یک نقطه میگه اپا یک نقطه تبریک احسن بله 3 سال میگه ماشاءالله تبریک خواهر جان یک نقطه زنده باشید درست گفتی جواب گپ نیست اکا جان اولای توجیک میگه ایو فشل پرشید می یک کسی نیست اوم بیاره کودکم نماز خوندیسن که اوم بیارم بخورم سوال کلمه توبه چیست لا اله الا الله اشهد محمد عبده و رسوله اشهد لا اله الا الله اشهد ان محمد عبده و رسوله یک ملتوک تی اپا گپ نیست این ملتوک ای خدا دادر جان اشهد لا اله الا الله و اشهد ان محمد عبده و رسوله او زکات نه بلی درست لا اله الا الله محمد عبده و رسوله ها او گفتم نخوند نمازم درکت خانم ماشاءالله چور کاری خوندی ما چرا این در خانم نه درست ایمان آوردن باشه وستوک میگه کلمه طیبه اشهد لا اله الا الله و اشهد ان محمد عبده و رسوله نیست یا که لا اله الا الله محمد عبده و رسوله خواهر ما که جوشت احسن تبریک اپا اونانی بله درست لا اله الا الله ایره ما 10 بار گفتم نگفتی که لا اله یا آوازی من نمیره با فکرم لا اله الا الله محمد رسول الله است ماشاءالله بهترین سال کلمه شهادتی اشهد لا اله الا الله و اشهد ان محمد عبده و رسوله و استاد جان خواهر جان تعریف نشود من در وقتش همین ازیاد میدانستم ای وقت شوهر کدن بلازت چی علمی داشتم قریب همش از سرم پرید زندگی پچک مچک کرد و استاد اشهدو گفتم همین آواز ما پسته چی؟ خدای بزرگ کو کجا شدی اپای وستوب تبریک احسن بله درست همه وستوب خارجان تبریک همه سوالا را چند افیر شد میدونیم آواز جرنگس کریسته است همه سوالا رو چند افیر شد میگم باز فراموش میشود یک نقطه میگه اپای یک نقطه همه را بار شوهر میکنه اکنون رسول لطیپوف میگه بابای بهادر اویلای توجیک گفته خندیده اپای یک نقطه اکای رسول مفید گفته خندیده نه بار شوهر نه بار زندگی یک نقطه میگه سو پس خورده کدام جانور پاک است گاو گوسپند بوز گاو گوسپند بوز
ما پیامانی میگیم که سوالها رو تکرار کن کم کم که از یاد میکنیم. ها به خدا یادم برو اومده دیدی نکن. یک نقطه انسانیت ما کودکی به عقل اومدیم با از آن چیزهایی که از خود کرده بودیم از یاد میروریم بعد میریم. ها اپای المانی میگم که سوالها رو تکرار کنیم. ها بله اپای المانی تبریک احسن بله درست ای خیرت چند سوال یاد نیست دادر جان چند سوالی اسونک جواب دادم. آخه زندگی مقصود آخه زندگی مقصود بحری بندگی است. رسول لطیفو میگه با چی گپ شد تینجی دادر جان خوش آمدی دوستان تیوی پس نیست گوشم کار شیدم. اینمی مفید دادر جان گناهگاره سوال یکم خود جواب یکم میگون مرا نمیگه خواه میکنم چی پس ده. پس خورده آدمیان از جانوران حلال گوشت مانندی گو گوسفند و غیره. آخه حالم درست نگفتم. زندگی به بندگی شرمندگی است. یک نقطه میگه برادر پا همه کسات در اومده یک لایک بمونه همی اکا پاسپورت چه یابد دوستان تیوی میگه ای ادمین که جواب شه حساب نه. دوستان خب که کد سیره بوی نته ادمین که جواب کم کم ای مرا هو گفتیستن بازوری مفید ای مرا یکم هم بگم ای مرا نمیخونم من میگم مرا ای مرا بگم بیچاره با یکم بار میگم مرا چی گفته بوده راست گفتی. راست یکم شوخی میکردم ترام شوخی کردیست که راستی گفتیست. بخه این ویدیو را پدلیت کردم ایماده بهادر میگه مرم دادر جون بعد افیر یکم بلاش میکنم نصیب انشالله. رحمت اکجان بهادر بله اکای رسول آیت قرآن سوره زاریات الله میفرماید ترجمهش انسانها رو و جنها رو بیهوده نآفریدم مگر برای آن آفریدم که الله رو عبادت کنند. خوش آمدین همه کسا. من شوخی را ناز نمیبینم میگود که یک ریکول ده. ها خیلی که تو ناز بین ما ترا برای چی میگفتم که کم کمکی در گوشی ما بگو تو اعلان نکه در گوشی ما بگو ما تیز بگم گپ نیست برات بخه ملردیس ماشالله میبرم شما. سوال نماز سنت یا نفل 3 رکعت هم خونده می شود یا نه؟ نماز سنت یا نفل؟ بله می شود. نماز سنت نیست سنت نمی شود نفل می شود 3 رکعت سنت. بله مفید درست است رسول الله. نماز سنت یا نفل 3 رکعت نه نمی شود دوستان تیوی میگه یک نقطه نمیگه. نماز سنت 3 رکعت اگه میشه فقط نادرست است значит میشود. نماز سنت یا نفل 3 رکعت هم خوانده میشود یا نه؟ نه نمیشود میگه میشود گنی میشود بعد احسن اپیامانی درست نمیشود یادم چی ده بگنی چی بگنی گفتم نه گفتی نمیشود تمام رو کم کم که فریب میکنی و میخندی چیکار میکنی ای با گفته میشود اپیامانی آخه نمیشود گفتم گفتی نادرستی ربی گفت نیسته که نادرسته با گفتم اگه نمیشود میشود گفتم تمام را فریب کردیسته به خدا یا خندوندیسته من یا که فریب میکردیسته شوخی میکردیسته آخه من یکم جواب دادم بله دوستان تیوی یکم جواب دادم برای همه جره اذیت میارم گفته کوشش میکنم یک مرد اومدگی
رسول الله سوال کردگی مفید جوابش می نویسی خوشی نویستن نیست وستوب میگم با جواب من قبول نیست نه قبول دادر جان ماشاءالله بهترین ای به خدای علم احترام بهترین سوال در غسل چند فرض است 7 11 تا دوستان میگه 11 تا من میگم 7 تا یک نقطه میگه 4 تا رسول میگه 3 تا با میگم من 7 تا گفتم دوستان 11 تا میگه 13 تا میگه یک نقطه 4 تا میگه رسول لطیفوف 3 تا میگه رسول لطیفوف 45 تا میگه پای بستگی پیش رسول الله بسیار کسان می اومدن دامش را در نظر داشته باشید یک نقطه بسته خندیدن مفید گجاش نه یا ها بگو سنت 3 رکعت نمی شود وستوب میگم آخه هم خیلی نه گفتم نمی شود گفت که نه نادرست با گفتم می شود گفت نادرست نفلم نمی شود کن مفید وستوب میگم آخه ما اونجا نمی شود گفتیم رسول تبریک احسن بله 3 تا می باشد شستن دهان شستن بینی شستن تمام بدن فرض است در غسل ماشاءالله بهترین دادر جان رسول لطیفوف درست جواب دادیم ما 4 تا گفتم نه ما 4 تا نگفتم یا 4 تا گفتم ما 7 تا گفتم 12 تا گفتم نمیشه 3 رکعت خونده هم نفل هم سنت هم وی ما فرضوش گفتمه شما 11 گفتین اکلمانی نه ما 12 گفتم کی به 11 گفتگه نه دوستان تیوی 11 یا 13 گفتگه ما 12 گفتم و 7 گفتم میپرسد چی کار کنم از همه بهتر شوم 4 سوال دادگیه رسول لطیفوف خندیده خیلی کوفت و کوب میکنم اپای وستاک مفید میگم سوال اولین قاضی در اسلام چی کسی بود قاضی در اسلام مفید کاری نکنی نفل 3 رکعت بخونم پای وستوک نفل 3 رکعت نمیشد خونده یا 2 رکعت میخونه یا 4 رکعت یک مرد نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم اومد میآید میگوید من چیکار کنم که بهتر شوم بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم میگوید زن بگیر همین باشد وستوک یک نقطه میگم 3 رکعت نمیشود نفل سنت توبه کردن 3 رکعت نمیشود تماما عمر یک نقطه میگه سوال چی بود سوال فراموش کردیم اولین قاضی در اسلام چی کس بود ابوبکر یک نقطه عمر میگه ابوبکر بود یا اپای یک نقطه بله عمر
ای ماشاءالله تبریک که یک نقطه خواهر جان ابوبکر بده. ای عمر بده. ابوبکر گپ خودم بفیسم. عمر بده. چهار سوال در یک تش جواب است که دل کسی را میازار. دو تا باشن روزه گرفتن نماز خواندن. یک نکته این دیگر حدیث بوده است. پای بسته کوفت کوب میکنم انشالله مفید میده. در روزه چند فرض است؟ سال در روزه چند فرض است؟ 3 تا. سال در روزه چند فرض است؟ ضریت تلفن با من برا. مرحمت کنین. ای باور که نشانتی کشنیم مسلمان بودن یک نقطه پای آلمانی تبریک هستن ولی 3 تا می باشد. ای ندیدی چند سوالی آسونه که یافتمه. رحمت الله. بلاغت بودن یک نقطه میگه. به حق بودن. سال در روزه 3 فرض از کدام هایم؟ روزه گرفتن، نماز خوندن و پاک بودن. روزه گرفتن، نماز خوندن و پاک بودن. اون نویستگی های شما در حج طغری میگیره. نه نادرست. 3 فرض. طهارت، روزه، نماز. شم نادرسته. طهارت، روزه، نماز. گرسنه گشتن. اول کتابی مختصر ده میگه. نه نادرست. یاد بگو پادسکاسکا. زکات دادن. یک نقطه میگه زکات دادن.
نخوردن و نشومیدن یکمش. روزه نماز خون اللهم همه شما را شما و مرا همسایه حبیبش کنم که از دیدارش سیر شویم. من رفتم تا تشریف افیرتون، از اومدن افیر، از لایکت، از سخنای، از جواب و سوال بهترینت خواهر جان عزیز زنده و سربلند باشه. خوبای رحمانی شبکه خوش خواهر جان. انشالله که باید وام خریم ده همین افیر رو اپای راستا مفید گفتن. نخوردن، نشامیدن، روزه گرفتن، ایچی نماز خوندن و چی میگن در روزه میتی که زکات میگن، نه چی میگن با شما خوبای رحمانی اون یا چی میتی اومده چی میتی با یکون بیچوره که یکون دویمش نیت کردن سیومش روزه داشتن. سیم جماع نکردن از صبح صادق تا فرو رفتن افتاد. همش یه معنی داشت معنوشی که احسن تبریک مفید درست. آخه نه همش روزه نگرفتن، سیم جماع نکردن از صبح صادق تا فرو رفتن و افتاد، یعنی که نخوردن هیچی. جماع نکردن یعنی که آخه نخوردن یا که نه. مفید دادر جان همی سوال به چی تعلق دارن؟ و این سوال بالاگی دادگید و سوال داد که در روزه چند فرض است. یه همون به همون سوال وابستگی داره یا نه؟ مفید نیت کردن فرض است. جماع نکردن ها فهمیدم. کی زن شوهر تا دیگه قرارک نشست. من خیلی کردم همه شکل جماع کردن یعنی که همش نخوردن که صرف فرض روزه این نمیام. بله یا ماشاءالله بهترین یعنی بدورن و قرارن. ما نیت میگم مختصر
ولی هر رسمیتی بدید میگه که بدوری و قراری نکم برای بدور میستی و قرار میستی. در او رمضان یک پوتا یک پوی دیگه بازور میکشی خودت گشنگیرم مرده دیگه نه. توبه خدای بزرگ. یا الله یا الله. تو روزه را تموم شدن شد کالی دور در خوابی کالی دور در محکم میکنی خواه میره اپای یک نقطه مفید خواندیده. توبه ای دو رمضان پوتا یا پوی دیگه بازور میکشی مرده اگش نگیره دیگه به میجونه به یک دهم بخورم خوب برم سر ما بمونم با سری به بر وقت بخیزم. قهره میگه ای توبه اصلا ایکی جا مسجدی که تو قبله داره در کجاست؟ مسجدی که در قبله داره در کجاست؟ همین را توبه کردم میلیون بار همین سوالا بودنیم. در مکه و مدینه در مدینه منوره فلسطین یک نقطه میده در مدینه که دیدی قصولای قینقینه یاد گرفتمه دونستمه و تازه آسونک بوده که شرک شدم با قین گفتستم دیدی سلامت خیرتون سلام علیکم شب خوش پجان سازی و علیکم السلام الحمدلله ساز رحمت الله برای الحمدلله مرسدن شب شمونی به خیر و خوشی باشد و در جان خوش آمدی عظمت حیدرов
бari боло бигзар апа як нукта ҷиянмон Мадина охи ёдтон биромад муфид мегам сол номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар Қуръон чанд бор омадааст? 3 бор. Мадинара зада ховуш карда мегам. Мадинара зада ховуш карда мегам. بار میگه یک نقطه 25 میگه لایک بقب زنده باشی دادر جان. اپل یک نقطه برای همه ایاتون برآمده قهر و غضب پس نشیده بوده. تشکر برای لایک زنده باشی. نه نادرست میگه. رحمت الله برای لایک دادر جانی اپاش. همون رقم همه میدونن. رقم ها رو همش میدونین. 20 بار 15 بار ай чанд боло ай ку бугу ай чанд боло ай чанд поёнакам подсказкамо буде. раҳмат як нуқта дар канали шумо обуна мешин. ай 3 боло ай 4 бор шаш бор охе ай ҳамаи субҳи саҳар то соати 23 телефон қатӣ дар даст мултик нигоҳ мекунад. ай мара бин хандошона би овозошона намеояд қит телефон дар дастошон 4 ё 6 апа мани табрик ахсан бале 4 бор ана дидӣ. апа як нуқта рост бешӯхӣ мегам. суол муаззини пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам кӣ буд? муаззинша ки чӣ маъно дорад муфидодаҷон? яъне муаллимушу ки чиш падараш буд? ёки нодуруст гуфтам. як нуқта мега Билол. ҳазрати абубакр мега расул атибо. умар ҳазрати умар ҳазрати аҳсан табрик апа як нуқта Билол. азон диҳанда ана намефаҳме маънои гап дидӣ. ҳафса ҳамсари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам духтари кӣ буд? духтари умар. ба мебинӣ ки абубакр, духтари абубакр. як нуқта мега усмон.
دختری عمر یک نفر تو چند قد که میتونین تلفن نتینشون سختی بعد عشق میبندن کودکو در تلفن یک نمود میکن. احسن تبریک اکای رسول عمر. من هم عمر گفتم هم ابوبکر گفتم. عمر بده از نچتم سال پیغمبر سلام و سلام کنم سرش دختر گرفته بودن. احسن تبریک اکای رسول. بله عایشه صدیقه. پیغمبر چند سال عمر دیدن؟ 65 63 ساله 65 63. سال پیغمبر صلی الله علیه و سلم چند دختر به حضرت عثمان رضی الله عنه به زنی داده است و کدام هایند؟ آواز نیست کو؟ آواز نیسته؟ اکای رسویم خوش آمدین. دو تایش رو رسول اتیکوب دو تایش رو رسوم ساز سلامتی خوب کرکات سازن خوش آمدین. آواز نیسته اپا جان نقطه جان سازه. سلام اپا جان شکلاتون مرملاتون. و علیکم السلام خوش آمده خواهر جان قند مرملات شکلاتون ساز سلامتیت خوب کرکات سازن خوش آمده رسویم. بله درست دو تا کدام ها بودند؟ کدام ها بودند میگه؟ نامهش رو فراموش کردم.
دو تا میگه رسوم رحمت خواهر جان ساز شما سازین. ها یکی این رسیه در روز فقط خونه ده کودکا را زیق میشون. خونه ده کودکا زیق میشون. آواز شما ده هست یا نه؟ اسماء میگه یک نقطه. دویم کلسوم و رقیه هست میگه رسیم. ما دا آواز شست بله هست بله اکم رسیم. سوال اولین نمازی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم به طرف کعبه خواند کدام نماز است؟ نماز عصر. پیشین یک نقطه میگه من سه کودک میکنم آخه من دقیق عصبان در این سه سال خراب شد. خوش به حالتون انشالله که آینده راحت شم میبینیم تا یک نقطه نه نادرست عصر هم نادرسته بومداد شام اپا تبریک ماشاءالله بهترین احسن عصر اوه رحمت داده جان خیلی به خدا در کلام شش پگه با هم سوالا را که یگون چی نیست و میگه اپا مونه دی نبود کامی سوالا هر سش مایده چه سه سالا مدینه دو فاطمه پنوها مریم نه حاضر پیشین نشیده پای اویل خدای ماشاءالله بهترین خدای بزرگ در نامتون برم. این 5 ساعت 6 ساعت شده دیگه همه رو فراموش کردیم نمیدونیم پیشینه عصرای شما مفید دادر جان یه بار بخیخ سر پر تو نخره در جای بزنی با دودر شهیشه یک تش ای قیسنگلم ای 4 ماهگیش کلون کدن این 2 ساله 7 ماشید ای چخل که بطره دادش که یک نقطه خواهر جان بهترین الله متعال عمری دراز پربرکت نصیبشون فرماید آمین. بله داده جان خداوند عمرکاشون دراز کنه و غمخوری پدر و مادر شوند برای راست و برای اسلام هدایتشون کنه آمین. خیلی پای یک نقطه مرم نفهمیدم که یه بار نقل کرد
سروردشم گرفت. چی میگه بهادر؟ سروگریشم گرفت. ای جون خستم چه بود دادر جون؟ سوال پیغمبر صلی الله علیه و سلم در مورد کدام شخص فرمود عرش رحمان به خاطر مرگ او لرزد؟ علی، حضرت علی. یا نه سربرش فاطمهش از خیسانگل دو ساله 7 ماه نه کار میکنم من نگهش میکنم سرم تو خورد. آخه چه وقت خواب بودی که یا که در کانال